توسط برادران عزیزمون انشالله ارائه خواهد شد. برادر حسین عزیز به عنوان موافق و برادر داوطلب مرگ به عنوان منتقد یا مخالف در خدمت شما خوبان خواهند بود. انشالله دوستان با شاکری مباحثه و یا مناظره آشنا هستند. هر دو بزرگوار اگر تشریف دارند با یک سلام اعلام حضور بفرمایید تا انشاءالله مناظره رو شروع بفرمایید. جناب حسین آقای عزیز تشریف دارید؟ خب جناب حسین آقای بزرگوار اگر اتصال موجود هست سلام بفرمایید، اعلام حضور بفرمایید تا در خدمتتون باشیم. جناب داوطلب مرگ اگر حضور دارید، اتصال موجوده، اعلام حضور بفرمایید. سلام علیکم، به همه سلام میکنم. با نام خداوند متعال شروع میکنم و با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام. من میخوام زودتر شروع بشه، اگر هم دیر شروع شد به همون مقداری که دیر شد از اون طرف فرصت باشه. جلسه قبل ایشون اول شروع کرد، آخر هم تموم کرد، این خارج از انصاف بود. ما در خدمت شما هستیم انشاءالله، چون انشاءالله سعی داریم بحث ها جوری باشه که حد عدالت رعایت بشه و به امید خدا در خدمت دوستان باشیم. جناب حسین آقای عزیز اگر صدای بنده را میشنوید، اتصال موجود هست، اعلام آمادگی بفرمایید. سلام علیکم جمیعا. صدای من واضح هست؟ بله قربان، صدای هر دو بزرگوار واضح هست. انشالله تا آخر هم همینجور باشه. یک جای مستقر بشید که انشالله نت راه بده و بتونیم در خدمت شما عزیزان. ببخشید من صدای شما یه خورده قطع و وصلی داره، نمیدونم حالا بقیه هم اینجوری هست یا فقط من میگیرم. مثل اینکه دوست عزیزمون جناب داوطلب مرگ مطلبی رو ادعا کردن، گفتن شما جلسه قبل شروع کردید. الان صدا خوبه دوستان عزیز؟ خیلی معذرت میخوام. الان بهتر خدا رو شد. 102 مرتبه شکر. بله متشکرم. ما اون چی که جلسه قبل خدمت بود دوستان یک اجازه دارم یه نکته عرض کنم. ببخشید جلسه قبل شما هم شروع کردی هم خودت تموم کردی، خب بعد آخرین لحظه شما دلیلی مطرح کردی، گفتی مقبوله عمر ابن حنظله به من فرصت پاسخ داده نشد. این به نظر من خروج از انصاف بود. شما جلسه قبل من کجا شروع کردم؟ من گفتم یه چند تا پرسش پاسخ کنیم، اعتقادات هم دستمون میاد که شما هم هیچ کدوم الحمدلله جواب ندادید. بعد شما شروع کردی ادله رد تشکیل حکومت رو مطرح کردی. وقتی شما ادله رو شروع کردی جلسه قبل، این جلسه هم حق منه که ادله خودم رو برای جواز تشکیل شروع کنم. فکر می‌کنم قانع کننده باشه. شما جلسه قبل اولا که خب خودت داری میگی چندین سوالو مطرح کردی. شما جلسه قبل چندین سوالو مطرح کردی، چون اون موقع ما اصلا بحثمون شروع نشده. من که همه‌شو جواب داده اجازه بفرمایید. همه‌شو جواب دادم. بله. بعضیشو جواب دادم، بعضیشو گفتم خارج. اجازه بفرمایید. دوست عزیز اجازه بفرمایید. شما جلسه قبل شروع کننده بودید جناب داوطلب مرگ که در رابطه با در رابطه با جواز تشکیل حکومت بود. ببینید شما یه مبحثی رو باید انشالله به امید خدا این امر پیگیری بشه تا بتونیم کسی شروع کننده باشه که بتونه انشالله موضوع رو یه مقداری بتونه در جلسه قبلی بگنجونه، یعنی پسوند جلسه قبلی باشه تا کاربران محترم بهتر متوجه بشن که جواز تشکیل حکومت به چه صورت بوده
و خودتون باید انشالله جانب من انصاف رو خلاصه‌شو رعایت بکنید. حالا نوشته دارم، حالا هر جو دوست داره. خلاصه‌شو من نوشته دارم. من موضوع جلسات قبلی رو ملزم نیستم پاسخ بدم. الان میگم سوال جلسه قبل رو بخواد تکرار کنه بنده ملزم به جواب نیستم، چون در مشکلی اون نداره، مواردی شما که جواب نده، ولی شروع ادله خوب گوش کن، شروع شما ادله با شما شما بوده سری قبلی. شما در تایم آخر مقبوله رو مطرح کردی، من گفتم آقا من جواب بدم، شما تمومش کردی. و الان منم بعد عرضم مقبوله رو من جواب بدم. همیشه شروع با یه نفره، پایان با نفر مقابله. وقتی ادله رو شما خب شروع کردی پایانش میشه با من. این جلسه جدید، خب شروع میشه با من، پایان میشه شما با شما. تموم شد. شما میگی شروع کننده من بودم، در صورتی که شما شروع به سوال کردی. بعضی از سوالات رو جواب دادم، بعضی رو آقای جواب ندادم، عزیز، چون اون گفتم موقع خوب اصلا شد. تایمای ما شروع نشده. من گفتم 4 تا پرسش پاسخ کوتاه بکنیم برای اینکه اعتقادات هم دستمون بیاد. من اصلا خب من با چه مبنایی باید با شما بحث کنم؟ باید بدونم شما با خب چی رو قبول داری یا نداری یا نه. نه، اینو خب قبلا این باید از شد، این. اینو باید گفته بودی. بعد حالا شما شروع کن، ولی همین 26 دقیقه یا 23 و 26 دقیقه تموم کنیم. قبول که 2 ساعتش این رعایت بسته بشه. بعد پینگ پونگی حد اکثر به زمان چقدر برنامه‌های باشه شما؟ گروه داره. این بستگی به نه نه برنامه‌های 23 و 30 دقیقه نه ما برنامه داریم توی گروه. خب پس از الان شروع کن. بعد پینگ پونگی گفتی حد اکثر زمان 5 دقیقه باشه دیگه. این حرف شما بود. بله، قبول؟ اکثر خب زمان 5 بعد دقیقه. بله بعد حد اکثر زمان 5 دقیقه است. خب بزرگوار حد ادله اکثر ما چی بود؟ زمان ببینید 5 دقیقه است. شرطی که ما کردیم درسته. ادله ما چی بود؟ ادله ما آیات، روایات شریفه، کلام و علما، تاریخ و عقل. این 5 تا بود. بعد مستاق هم میتونیم بحث کنیم، چون شرط نکرد قبل مصداقش از شما مناظره که نمیتونی مستاق. بحث کنی. وقتی نه نه موضوع شما عامه، با رد یه مصداق کل اون نه موضوع زیر سوال نمیره. نه این خیلی خب درکش سخت اشکال نره. نیست. شما قبول نکن، اشکال نره. ما شرط نکردیم که مستاق نباشه. حالا شما شروع کن، بفرما. ببین، گوش کن، خوب گوش کن، اصلا موضوع سختی نیست. وقتی شما صحبت از جواز تشکیل حکومت میکنی با نقض یه مورد به فرض محال که شما بتونی جمهوری اسلامی زیر سوال ببری، که اصلا مال این حرفا نیستی، خب خب کل اون خب جواز رو نمیتونی زیر سوال ببری. این موضوع سختی نیست، درکش هم سخت نیست. خب بنابراین باشه. شما باید در اصل جواز صحبت کنی، نه مصداق. اصل جواز رو هم رد میکنم، مستاق رو هم رد میکنم. بفرمایید. الان معلوم میشه. بسم الله. آقای جناب اختر شروع داوطلب مرگ بکنیم. اگر اجازه بدید جان دلم. جناب داوطلب مرگ اگر اجازه بدید حسین آقا شروع بفرمایند ان شاء الله. ساعت مگه من اصلا 21 و اجازه 20. میدی؟ جالبه. شما که دیگه خودتون دارید حرف من اصلا گوش کردین، شما خودتون دیدی شروع کردین، بعد از من اجازه نه خیلی میگیرین. قربان، بفرمایید. چون بر اساس ببینید شما بر اساس ادله ما داریم صحبت میکنیم و پسوند جلسه قبل هست. ما جانب عدالت باید رعایت بشه و پاسخگوی خوب باشه. 21 و 28 دقیقه شما شروع بفرمایید حسین آقا تا ان شاء الله ساعت 21 و 33 دقیقه تایم در اختیارتون. بسیار خوب. بسم الله الرحمن الرحیم. بدون فوت وقت میریم سراغ. ما در این جلسه ادله‌مون رو برای این موضوع مطرح میکنیم. جلسه قبل بیشتر تمرکز بر روی ادله نفی بود، اینجا بر روی اثبات کار میکنیم. دلیل اول، بسم الله الرحمن الرحیم. همه ما شیعه ما قرآن رو قبول داریم. هیچ کسی، هیچ کدوم ما، من معتقدم شما قرآن رو قبول نداری، نه بالعکس. شما قرآن رو بگذار جلوت بخون. حداقل اگر نگیم بیش از نیمی از آیات قرآن، حداقل نیمی از آیات قرآن در زمره آیات اجتماعی قرآن. یعنی چی؟ یعنی دستور به پیاده سازی یک حکم یا حدود الهی در جامعه داده شده. به تو الان شما همین آیات رو، بسیاری از آیاتی که یا ایها الذین آمنو آمده، بسیار جلوت نگاه کن. اکثریت اعلام یک حکم، در واقع اعلام یک در واقع حد یا حکم الهی است برای پیاده سازی در جامعه. به طوری که حالا شما اینها رو بذاری جلو بخونی، عقل حکم میکنه بسیاری از اینها بدون حکومت شیعی و حکومت اسلامی اصلا قابل پیاده سازی نیست. مثال عرض میکنم، ما قوانین ارث ما، الان من نمونه آیات اجتماعی رو میارم، قوانین ارث ما کاملا در تضاد با برخی از کشورهای اروپایی. شما نمیتونید در کشورهای اروپایی این قانون ارثی که اسلام داره رو پیاده کنید. بنابراین حکومت اسلامی نباشه، این موضوع باید به کنار بره. این رو به عنوان مثال عرض کردم. طبق قواعد کلامی و فقهی هم که شیعه داره، تداوم این امور، تداوم حدود الهی تا یوم الحسابه. هیچ کسی نگفته فقط تا عصر
در واقع غیبت تا قبل از امام معصوم این حدود باید پیاده بشه، مگر برخی موارد استثنایی که در واقع مشروط به حضور امام معصوم بوده، مثلا حکم جهاد ابتدایی که این هم این هم اختلاف در بین فقها هست، برخی قائل به این هستن، برخی قائل به این نیستن. بنابراین امکان نداره شما بیاید تک تک آیات اجتماعی رو بخواید پیاده بکنید بدون اینکه در واقع حضور معصوم رو، در واقع بدون اینکه حکومت شیعی داشته باشید. برای نقض این موضوع شما مجبورید برای تک تک این آیات اجتماعی قید حضور معصوم پیدا کنید که اصلا امکان نداره. خب بسم الله شروع می‌کنم. چند تا آیه اجتماعی میارم. قبل اون یک آیه در قرآن هست که ما رو به شدت نهی کرده از قبول کردن سرپرستی در واقع کافر. آیه 28 سوره آل عمران. بسم الله الرحمن الرحیم. یا لا یتخذ المؤمنون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین. ادامه آیه رو من میارم جلو چون وقت کمه، ادامهش رو نمیخونم، میذارم توی گروه شما خودتون بخونید. خب بله صحبت‌های شما تموم شد. نه خیر الان خب ادامه بدم. بله ادامه بدید تا 21 خب و 33 بس. دقیقه. ترجمه آیه: مؤمنان نباید کافران را به جای اهل ایمان سرپرست و دوست بگیرند و هر کس چنین کند در هیچ پیوند رابطه‌ای با خدا نیست مگر آنکه بخواهید به سبب دفع خطری که متوجه شماست از آن تقیه کنید. خدا شما را از عذاب خود برحذر می‌دارد. یعنی چی؟ آیه صراحتاً میگه کافر رو به سرپرستی نگیرید، به سرپرستی و دوستی نگیرید، از عذاب الهی ترسونده. این عمل به قدری زشته در نزد در پروردگار که خدا مؤمن رو از خودش برحذر داشته. یعنی چی؟ یعنی اگر این کارو کردی تکلیفت با خودمه. چند تا حکم میتونید پیدا کنید با همچین موردی. خب این یک موضوع. الان من چند تا آیه اجتماعی، مصداق آیه اجتماعی میارم، شما اینها رو میتونید نقد بکنید. آیه اول سوره مائده آیه 8: ای اهل ایمان همواره در همه امور قیام کننده برای خدا باشید. یا ایها الذین آمنوا کونوا قوامین لله شهداء بالقسط. علنا میگه در همه امور برای خدا قیام کنید. بعد آقایون میان تشریف میارن میگن آقا ما قیام در اصل غیبت جایی نیست. کی گفته همچین حرفی؟ بسم الله میفرستم توی گروه. بله متشکرم. تایم شما رو تایم به تمام، اتمام من هست. ادامهش تو سری قبلی سری بعدی اعلام. بله انشالله. بفرمایید. متشکرم. 21 و 33 دقیقه جناب داوطلب مرگ تا 21 و 38 دقیقه فرصت دارید. شروع بفرمایید جناب داوطلب مرگ. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. جلسه قبل مقبوله عمر ابن حنظله رو ذکر کرد. مقبوله ماجراش چیه؟ ایشون اصلا که ذکر نکرد، بنده باز ذکر کنم، در صورتی که ایشون مدعیه. مقبوله ماجراش اینه که دو نفر در دین یعنی قرض یا میراث با هم مشکل دارن، میرن پیش امام صادق علیه السلام، اگه اشتباه نکنم اون امام رو. امام صادق علیه السلام میفرماید که پیش قاضی جور نرین، باید پیش یک راوی حدیث ما، کسی که حرف ما رو میزنه، روایت حدیث ما رو میکنه، بعد حکمش رو بگیرین. خب بعد اونو بین شما دو نفر حاکم قرار میدم. اینجا منطقی هستش، عقلانی هستش که دو نفر در دین یا میراث با هم مشکل دارن، در حکم در یک حکم شرعی با هم مشکل دارن. امام علیه السلام فرمانروا تعیین میکنه؟ شما به من بفرمایید. پادشاه تعیین میکنه؟ سلطان تعیین میکنه؟ اصلا با عقل جور در میاد؟ آیا در زمان امام صادق علیه السلام اگه قرار بود فرمانروایی بر حقی باشه، خود امام صادق علیه السلام باید حکومت تشکیل میداد. دو نفر در دین یا قرض یا میراث با هم مشکل دارن، امام علیه السلام پادشاه که تعیین نمیکنه، سلطان که تعیین نمیکنه. این حاکم به معنای داور و قاضیه. حاکم در زبان عرب وقتی که ترجمه به فارسی میشه یعنی داور، نه سلطان و فرمانروا. میگه حرف این قاضی بین خودتون که روایت کننده ما هستش، روایت کننده حدیث ما هست رو بگیرین. ایشون اشتباهاً آمده از مقبوله حکومت رو می‌خواست اثبات کنه. بعد یه چیز دیگه هم که جلسه قبل مطرح شده بود، بنده
باید پاسخ میدادم. من مورد اتهام قرار گرفتم. نامه یا برادر آقای خمینی به آقای خمینی بود که گفتن منبع نداره، بنده منابعش رو الان ذکر میکنم، 2 تا منبع براش ذکر میکنم. سرعت تلگرامم پایینه، در گروه هم گذاشتم، قبلا 1-2 بار گذاشتم، بازم گذاشتم، بعضی وقتا حذف شد. الان منابع رو میگم، باز فردا پس فردا حرف و حدیث نباشه، نگن نامه جعلی بود. ببینین 2 تا منبع براش. نامه آقای پسندیده برادر آقای خمینی در تاریخ 15 مرداد 62 یا 25 شوال 1403 قمری به آقای خمینی. یک منبعش نجواهای نجیبانه نقد نظام جمهوری اسلامی ایران و رهبران آن، نامه‌ها، نوشتارها، گفتارها، ویرایش 4 صفحه 476. منبع دوم گفته نشده ها درباره روح الله خمینی، مهدی شمشیری، صفحات 31 تا 35. آقای طرف مقابل من میگفت تو از یک ضد انقلاب آوردی. خب اگه ضد انقلاب به صرف اینکه ضد انقلاب همه حرفاش رد بشه، منم ضد انقلابم، بچی با من مناظره میکنی؟ یعنی هر کس که ضد شماه به صرف اینکه ضد شماه حرفش باطله؟ عجیبه واقعا. الان من بگم تو ضد منی پس حرفت باطله، پس تموم؟ این نمیشه که. شما آمدی دلیل اجرای احکام را آوردی. در زمان اهل بیت علیهم السلام امیرالمومنین افضل صلوات المصلین 25 سال خانه نشین بود. نبود بدترین و خبیثترین حکومت تاریخ بشریت، یعنی عمر، ابوبکر، عثمان لعنت الله علیهم حاکم بودن. احکام اجرا میشد؟ نه، احکام تعطیل بود. بدعت پشت سر بدعت بدعت پشت سر بدعت. غصب خلافت انجام شد. دختر دردانه اول شخص خلقت حضرت زهرا سلام الله علیها جلوی چشم دوم شخص خلقت یعنی شوهرش کشته شد. آیا قیامی صورت گرفت؟ آیا انقلابی صورت گرفت؟ آیا حکومتی تشکیل شد؟ امیرالمومنین علیه السلام حکومت تشکیل داد، قیام تشکیل داد. درسته عمر لعنت الله علیه رو از کمرش گرفت، بلند کرد، به زمین کوبید، روی بینیش کوبید، گفت که فرمود که اگر امر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر صبر نبود، میدونستی که نمیتونی پا به خونه من بذاری. در زمان منصور دوانی من وقتم کمه متاسفانه، وگرنه جواب خیلی، من با 10 دقیقه حداقل وقت داشته باشم که بتونم جواب این حرفای ایشونو بدم. ببینید در زمان منصور دوانیقی که شیعه لای جرز دیوار بغداد میذاشت و یک در جهنم به اسم منصور، یک در جهنم به اسم منصور دوانیقی و متوکل 17 بار قبل حضرت سید الشهدا علیه السلام رو تخریب کرد. آیا اهل بیت علیهم السلام قیام کردن؟ احکام همیشه تعطیل بود. اگر حضرت امیرالمومنین علیه افضل صلوات المصلین عمر و عثمان روی منبر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بودن و حکم سنگسار بیگناه میکردن، امیرالمومنین علیه السلام مالک به بیگناه بود. تموم شد. کمک به بیگناه بود، نه اینکه بخواد حکم بده. این همه احکام تعطیل بود. اگه تموم شد که تموم شد. بله متشکرم. تایم شما رو به اتمام بود. میریم سراغ تایم دوم و راند دوم. جناب حسین بفرمایید. 21 و 39 دقیقه فرصت داری تا انشالله 21 و 44 دقیقه. خب بسم الله الرحمن الرحیم. جناب آقای داوطلب من سری قبلی کجا از این مقبوله عمر ابن حنظله گفتم آقا حکومت برداشت میکنم از این؟ من گفتم من داشتم در استناد به عدم رجوع به طاغوت به اون در واقع همون مقبوله استناد میکردم. این یک. دو، این فقط شمایی که میگید آقا مثلا نمیدونم از این نمیشه به حکومت استدلال کرد. ملا صالح مازندرانی در شرح همین روایت میگه چی؟ خوب گوش کن. شرح اصول کافی نوشته، اتفاقا از هم عقیده های شما هم هست. میگه در بعد از اینکه مقبوله رو بررسی میکنه میگه و کانوا یستعملون الکلمه فی المعنی الذی یطلق علینا فی زماننا الحکومه. یعنی چی؟ یعنی این موضوع در زمان ما مصداق پیدا میکنه در حکومت. خوب گوش کن. پس نگو حکومت نمیشه برداشت. من بهش استناد نکردم، من داشتم استناد میکردم به عدم رجوع به طاغوت، ولی اینم میشه استناد کرد به حکم همین در واقع جناب آقای ملا صالح مازندرانی. این از این است. خب در واقع این که شما فرمودید
از پسندیده میاری یا نمیدونم هر چیزی، من چرا قبول نمیکنم؟ خب معلومه که نباید هم قبول کنم. این حرف شما دقیقا مصداق این اهل سنت به بخاری استناد کنه برای در واقع حقانیت خودش. چرا باید قبول کنم؟ این که شما میارید خلاف قاعده الزام من. نباید از شما بری به مخالف استناد کنی در جهت کور. من بیام مثلا به کتاب خودم در برابر یه سنی استناد کنم، به کافی بگم تو ناحقی. اصلا همچین چیزی نداریم، نمیشه. اصلا تو قبول نمیکنه، عقل اینو قبول نمیکنه. باید مبانی طرف مقابل ببینی، نقدش کنی. این که فرمودی آقای امیرالمومنین قیام کرد و نمیدونم فلان، برو کتاب سلیم ابن قیس رو بخون که میدونم نخوندی. صراحتا میگه اگه 40 نفر داشتم قیام میکردم. امام صادق به سدیر سیرفی میگه آقا من اگر 17 نفر یار داشتم بر من جایز نبود سکوت کنم. چطور شما این حرفا رو میزنی؟ وقتی یاری نداشته معلومه نمیتونه قیام کنه. امام کاظم من سری قبلی گفتم بهت، گفتم در زمان امام کاظم یا نزدیکترین یارانشون اون رو نمیشناختن به عنوان امام. مومن تاق سری قبلی گفتم توی مناقب ابن شهراشوب و مازندرانی هست، برو نگاه کن. مومن تاق در حیرت بود اینکه امام من کیه. مومن تاق دیگه از این نزدیکتر به ائمه داریم؟ از یاران خاص ائمه است. من استدلال قبلی بنابراین اینم جوابت دادم. اگر یار داشتن قیام میکردن، همونطور که اصل اسلام وقتی زمان امام حسین در خطر افتاد، چون یار داشته، حالا هر چقدر هم کم باشه قیام کرده. دیگه از 17 نفر که دیگه ما اونورتن امام صادق میگه 17 نفر یار با وفا داشتم قیام میکردم، بر من اصلا جایز نبود سکوت کنم. خب ما بحث بعدی رو میاریم، همون در ادامه همون آیات. شما این آیه رو جواب ندادی. صراحتا آیه میگه کونوا قوامین لله شهداء بالقسط. آیه قرآن دیگه، این که نمیتونی منکر بشی. آیه دیگه، آیه 60 سوره انفال، و اعدوا لهم ما استطعتم من قوه، تا میتونید نیرو و ساز برگ جنگی جمع کنید. شما میتونید یا باید بری یک گروهک مثل طالبان بشی در جای دنیا که به این در واقع آیه عمل کنی، یا باید ذیل یک نظام مقتدر شیعی باشی که بتونی آقا ساز و برگ جنگی جمع کنی. اصلا گردن تو رو میشکنن، نمیذارن تو مثلا فکر کن آمریکا بیاد بگذاره که شما به این آیه عمل بکنی، برای شیعه بیاد برای خودش ساز و برگ جنگی جمع کنه. اصلا نداریم همچین چیزی. صریح آیه است، وَأَعِدُّوا لَهُم مَا اسْتَطَعْتُم مِنْ قُوَّةٍ. شما بیا بسم الله. چجوری میخوای در اصل غیبت به این آیه عمل کنی؟ یعنی که میخوای تعطیلش کنی 70% قرآن چون آیه اجتماعی، بیا تعطیلش بکن که بیایم ما مثلا بگیم آره فلانی قیام نکرده، در حالی که اینم اشتباهه. امام خودش میگه یار داشتم قیام میکردم. بنابراین ما در واقع تأیید این آیات و در ادامه این آیات روایت هم داریم. روایت امام صادق علیه السلام صراحتا میگه خودتون رو برای خروج قائم آماده کنید، هر چند شده به اندازه تهیه کردن یک تیر. روایت رو میفرستم چون وقت کمه، استدلال زیادیه، عربی هاشو نمیخونم، ارسال کردم توی بفرمایید. منبع کتاب الغیبه، صفحه 320. جای دیگه امام هادی به یار خودش که مرکبی رو تهیه کرده، الاغی رو تهیه کرده بود، میگه چرا اسبی تهیه نکردی؟ بعد میگه هزینه‌اش رو نمیتونستم تقبل کنم. امام فرمود کسی که هزینه الاغی رو در واقع تامین میکنه، هزینه اسبم تامین میکنه. بعد چه اشاره میکنه؟ میگه من ارتبط دابة متوقعا به امرنا و یغیظ به عدونا و هو منسوب الینا ادر الله رزقه و شرح صدره و الاخر. چی میگه؟ میگه هر کس مرکبی رو در انتظار امر ما و دشمنی نسبت به دشمنان ما نگه داره، در حالی که آن شخص منسوب به ماست، خداوند رزق و روزی او را فراوان میکند. حالا من از شما میخوام این سوال رو جواب بدید. چشم. شما این سوال رو جواب بدید. اون بحثایی که کردم در مورد ملا صالح مازندرانی همشون باید جواب بدید. هیچ این سوال رو به خصوص جواب بده. در عصر حاضر آقا دشمن کیه؟ دشمن ائمه، کسی که بیشترین دشمنی رو داره انجام میده با ائمه کیه که ما باید اونها رو به غضب در بیاریم؟ بسم الله. بله متشکرم. داوطلب مرگ 21 و 45 دقیقه.
شروع بفرمایید تا 21:50. سلام علیکم مجددا، خسته نباشید. ایشون در جلسه قبلی من حواسم نبود ابتدا تو راند اول سوال جواب بدم، این که گفتن لحن کلام آخوند در دلایلی که من آخوند خراسانی دلایل داده بودم در رد حکومت آخوندها که ایشون گفت لحن کلام آخوند فرق میکنه در این متنش. خب جواب من چیه؟ اولا لحن کلام که من منبع دادم، بعد لحن کلام دلیل خوبی نیست. دوما وقتی که انسان عصبی هست لحن کلامش عوض میشه، وقتی که انسان موضوع مهم باشه لحن کلامش عوض میشه. انسان در جاهای مختلف لحناش ممکنه عوض بشه. این دلیل جالبی نبود. بعد ببینین ایشون اجرای حدود رو گفتن. اجرای حدود میرزای قمی، ادریس هلی رحمت الله علیه و شیخ مفید نظرشون چیه درباره اجرای حدود؟ اجرای حدود در عصر غیبت فقط برای بچه ولد حکم داریم که میشه در مورد مملوک اسخای میکنم، در مورد مملوک یعنی کنیز یا غلام میشه احکام رو اجرا کرد، حدود رو اجرا کرد. یک حدیث داریم که بعد ضعیفه در مورد فرزند هستش، بعد دیگه حدیثی نیست. نظراتشون میتونم بعداً در گروه بذارم، الان نمیتونم چون فرصت نمیشه. نظراتشون ولی دارم، بعداً ان شاءالله در گروه میذارم. ببینید میرزای قمی، ابن ادریس هلی و شیخ مفید کلا میگن چی؟ در مورد مملوک میشه اجرا کرد یعنی کنیز غلام. در مورد فرزند حدیث ضعیف داریم. در مورد خانواده هم خیلی زیاد گفته باشن، شیخ مفید رحمت الله فکر کنم گفته در مورد خانواده هم میشه. این کلا سه تا اینجوری گفتن. کل حرفشون اینه که در مورد مملوک فرزند، فوقش خانواده و فوقش اینه که از حاکم ترس نداشته باشی، در یک جزیره دور افتاده مردم بهت کمک کنن بتونی احکام اجرا کنی. شما چجوری میگی که احکام رو ما بخوایم اجرا کنیم باید حکومت تشکیل بدیم؟ دوما در زمان صفویان حکم اجرا نمیشد. شیخ خر عاملی رحمت الله علیه قاضی نبود حکم اجرا نمیکرد، علامه مجلسی شیخ الاسلام نبود قاضی نبود حکم اجرا نمیکرد. حکومت پادشاهی بود دیگه. در عربستان حالا درسته اونا عمری هستن، سنی هستن، ولی حکومت پادشاهی، احکام دزدم دستش قطع میشه. این ربطی نداره، اجرای احکام به حکومت ربطی نداره. به فرضم تو بتونی ثابت کنی که اجرای احکام ما در عصر غیبت احکام اجرا کنیم. خب مگه در کانادا صحبت نبود که یک مدت که یک قاضی مسلمان بیارن برای مسلمونا؟ خب حکومتش که اصلا حکومتش دینی نیست، حکومتش دینیه. خب میگم عجیب به شما میگین که آقا اولا که اجرای حدود در عصر غیبت نمیشه اجرا کرد، فوقش مثلا در مورد کنیز و غلام که کنیز و غلام اصلا نیست. خب میگم شما از اجرای حدود دلیل میارین برای اثبات تشکیل حکومت، عجیب غریبه. بعد گفتی یا تهیه تیر نوشته تهیه تیر برای ظهور امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریف. خب این چه ربطی به قیام و تشکیل حکومت داره؟ من نمیدونم، عجیب غریبه. دشمن اهل بیت علیهم السلام دشمن هست ناصبی، کسی که تبرا نداره، مثل عربستان سنیا دشمن اهل بیت علیهم السلام، مثل اونایی که سب میکنن امیرالمومنین علیه افضل الصلوات المصلین رو. بعد گفتین یار. خب اگر آقای خمینی یار داشت، همون یارها میتونستن یارهای امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریف باشن. و چرا اون یارها نتونن یارهای امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریف باشن؟ چرا امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریف حکومت تشکیل نمیده؟ اگه قرار باشه یک نفر مستقترین باشه به تشکیل حکومت، امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریفه. آقای خمینی یاراش کیا بودن؟ در فرانسه یاراش دکتر یزدی و اصلی ترین یاراش اینا بودن دیگه، بنی سعد و قطبزاده که اعدام شد، بنی سعد که رفت فرانسه فرار کرد، و بعد دکتر یزدی هم که رفتش آخرش توی ترکیه دیگه، با آقای خمینی مشکل داشت. یک فیلمش هم هستش که آقای خمینی در فرانسه اصلا کلمه ولایت فقیه رو به کار نبرد. بعد من خودم گوش کردم، بعد اومد ایران کلمه ولایت فقیه رو به کار برد. اصلا اونجا در فرانسه یک کلمه، ببینید 118 روز آقای خمینی در فرانسه بود، 400 تا سخنرانی داره، مترجم اصلیش دکتر یزدی بود. اینو دکتر یزدی داره میگه، من که نمیگم که. کتاب 60 سال صبوری و شکوری، چند جلد؟ فکر کنم 5 جلد یا 3 جلد است. خب اونو بخونین ببینین آقای نظرات آقای کی هستش، دکتر یزدی است. ایشون میگه کتاب سلیم رو نخوندم. کتاب سلیم رو بنده اون موقعی که 10 ساله بودم چندین بار فکر کنم خوندم، یا زیر 15 سال. به من چنین تهمتی میزنه. آره امیرالمومنین علیه افضل الصلوات المصلین فرمود من 40 تا یار داشته باشم. آره 40 تا یاری چی؟ اون امام علیه السلام فرمود که یاری که 1 ساعت تو تنور بشینه. آیا دکتر یزدی و قطبزاده و با چه میدونم بنی سعد تو 1 ساعت توی
چی می نشستن؟ توی تنور می نشستن. چند تا آیه داد، دلالت آیه رو ببینه. آیه شریفه قرآن کریم طبق حدیث شریف سقیم باید در کنار اهل بیت علیهم السلام بیاد. من فسر القرآن برأیه فلیتبوأ مقعده من النار. کسی که قرآن رو با رأی خودش تفسیر کنه شما رو به اتمام. چیه؟ کسی که با قرآن رو به رأی خودش تفسیر کنه یعنی چی؟ جایگاهش در آتش دوزخه. ایشون گفتش که چی؟ آیه 60 سوره انفال و عدوا لهم ما استطعتم من قوة. خب یکی از تفاسیرش چیه؟ یکی از تفاسیرش اینه که از جمله آن ریش را به خضاب سیاه کردن است تا سبب خوف کفار شود. خب از کجا تشکیل حکومت میاری؟ بر اساس این اثبات میکنی؟ وقت شما رو به اتمام هست. تموم شد یا نشد؟ در تایم سوم. بله، وقت شما رو به اتمام هست. جناب حسین آقا تا قسمت سوم هستش، شروع بفرمایید. بله، بسم الله الرحمن الرحیم. ببین ایشون داره از تا عقیده 21:55 فرصت داره. چشم. ایشون داره از عقیده شیخ مفید صحبت میکنه. عقیده شیخ مفید همین الان میفرستم توی گروه. المغنی شیخ مفید صفحه 675. آنگاه که برای اجرای احکامی که در این باب شمردیم سلطان عادل نبود، فقهای عادل شیعه که صاحب نظر دارای عقل و فضل هستند، آنچه را که سلطان عادل یعنی امام معصوم سرپرست آنها بوده به عهده میگیرند. یه حرف از این واضح‌تر برای عقیده شیخ مفید و حرف کلی زده میره مثلا درباره غلام صحبت می‌کنیم. وقتی داریم درباره کلیت صحبت می‌کنیم چه صحبت از مصداق؟ برای واقعیت دولهم مستطعتم من قوه ساز و برگ جنگی میریم مثلا خب بعد مثلا خضاب کردنش یه مصداقشه، ولی فقط اون نیست که شما مثلا به اون داری استناد می‌کنی. عقیده شیخ مفید رو فرستادم توی گروه، مطالعه بکن برات خوبه. خب اما مورد بعدی چطور میگه چطوری از روایت تیر مثلا برداشت به ظهور یا حکومت میکنی؟ من سوالم واضح بود. گفتم شما چطور میخوای به این روایت عمل کنی؟ بسم الله، به من نشون بده آقا، بگو من اینجوری میخوام به این روایت عمل کنم در این عصر حاضر. به من نشون بده دیگه. عقیده شیخ مفید هم فرستادم توی گروه، میتونی مطالعه بکنی. حرف شیخ مفید واضحه. سلطان عادل کان لفقهاء اهل الحق العدول منظور الرأی والعقل والفضل الاخر. میگه ان یتولوا ما تولاه السلطان. اون چه که امام عادل متولیش بوده در عصر غیبت، شیخ مفید میگه فقهای صاحب رأی و فضل و اینها زمامدارش میشن. خیلی صریح و ساده. مثل استناد میکنی به حکومت صفویان. خب بنده خدا صفویان حکومت شیعی بود دیگه. شما فکر کن مثلا در حکومت عباسیان چقدر در واقع اومدن به شیعه میدان دادن. حکومت شیعی بوده، باید در زمان صفویان شیعه قدرت گرفته. و معلومه که باید هم به یکی مثل علامه مجلسی بیاد میدان بده. شما این رو اصلا توضیح نه درباره مقبوله عمر ابن حنظلی که گفتم ملا صالح مازندرانی میگه آقا این همون در اصل ما همون حکومت هم که واسه جوابی نداری، نباید هم داشته باشی. درباره صحبت از یاران میکنی. من گفتم آقا امام میگه یار داشتم، میگم شما استدلال کردی امام کجا قیام کرده؟ من میگم امام حدیث داره میگه آقا من یار داشته باشم قیام میکنم. بعد شما میای میگی قطب زاده آقا مثلا میره تو تنور میشینه. بابا بحث اینقدر ذلیل و پستش نکن تو رو خدا. با مصداقی بحث کردن شما به هیچ جا نمیرسید. نشان از نبود استدلال در شماست. شیخ مفید اصلا در بحث همین مواردی که عرض کردم اجرای حدود اصلا پا رو از اینم فراتر گذاشته. میگه حتی اگر یک فقیه از جانب حاکم جائری هم آمد و متولی شد، این ولایت از جانب حاکم جائر نیست، در اصل از جانب امام زمانه که بهش داده شده که حدود رو پیاده کنه، احکام رو پیاده کنه. خب المغنی شیخ مفید صفحه 810. اینم میفرستم توی گروه. بنابراین شما از بحث مصداقی بیا بیرون، جواب سوالات رو بده. این که درباره دشمنان گفتی، دشمنان در واقع ائمه، من ازت پرسیدم. یعنی شما انشاءالله این رو قبول داری که این رو همین الان جواب بده لطفاً. ما وقتی صحبت از مؤمنین میکنیم و الذین آمنو که در قرآن آمده که خیلی جاها اصلا مصداقش ائمه هستن.
وقتی صحبت از اینها میکنیم قبول که داری در رأس مؤمنین و الذین آمنو ائمه قرار دارن، اهل بیت قرار دارن، پیامبر قبول داری؟ اینو که قبول داری ان شاء الله. لطفاً جواب بده همین الان. بله خب متشکرم. تایم شما تموم شد. جناب داوطلب مرگ از 21 و 55 دقیقه شروع میشه وقتتون تا ساعت 22. بسم الله الرحمن الرحیم. مجددا من نظرات میرزای قمی، ابن ادریس هلی و شیخ مفید رحمت الله علیه رو در گروه گذاشتم چون طولانیه، من نمیتونم بخونم. بعد منبع هم داره. گفتم نظراتشون اینه که در مورد مملوک یعنی کنیز و غلام احکام موجود میشه اجرا بشه. مورد فرزند حدیث ضعیف داریم. فوق گفتن در مورد خانواده فوق اینه که در یک جزیره دور افتاده اگه ترس از حاکم نباشه اونجا مردم کمک کنن بتونیم احکام رو اجرا کنیم. ایشون بر اساس اجرای احکام میگه تشکیل حکومت. آیات رو گفتم باید با تفسیر اهل بیت علیهم السلام دلالت آیه رو واضح بگه. بعد بنده نظر مرحوم طالقانی رو میخونم. شبی که مرحوم طالقانی بیوقفه سیگار میکشید و میگفت مگر نمیبینی مردم به ما رو آوردند. آقای منتظری میگفت اوایل سال 56 با سید محمود آقای طالقانی همسلولی بودم. یک شب بیوقفه سیگار میکشید و راه میرفت. نیمه شب بهش گفتم خفه شدیم از دود چرا نمیخوابی؟ ایشان گفت مگر نمیبینی، مگر نمیشنوی؟ گفتم چی رو؟ گفت صدای مردم و انقلاب و پیروز میشن. من گفتم خب بشن چه بهتر. ایشان در جواب گفت چرا متوجه نیستی؟ شاه میرود، مردم به ما مراجعه میکنند، بلد نیستیم مملکت داری را، همین یک ذره دینی را که هم دارند از کف میدهند این مردم بینوا. منبع: پایگاه اطلاع رسانی حوزه علمیه باقرالعلوم، برگرفته از پیک آفتاب، محمد اسفندیاری، پژوهشی در کارنامه زندگی فکری آیت الله سید محمود طالقانی، صحیفه خرد 1383. خب ببین درس قبل ایشون فکر کنم تو ذهنمه طالقانی رو مطرح کرده بود که مدافع انقلابه. خب ببینین اینجا رد میشه حرفش. دیدگاه مرحوم بوریجردی، ببین اینا علمای اصولی ان، علمای اخباری نیستن. اینا علمای طرفدار، اینا شما ادعا دارین که اینا طرفدار انقلاب بودن. دیدگاه مرحوم بوریجردی درباره تشکیل حکومت اسلامی قیام علیه دولت باطل. آقای محمد واعظ‌زاده خراسانی درباره دیدگاه سیاسی مرحوم بوریجردی میگوید به تشخیص من آیت الله بوریجردی برخلاف آقای خمینی هیچگاه در صدد ایجاد تحول و نظام سیاسی کشور و برقراری یک نوع حکومت اسلامی نبود. ظاهرا ایشان همان روش استاد خود آخوند خراسانی را مبنی بر یک نوع حکومت مشروطه ملی با نظارت مراجع چاره منحصر میدید و معلوم بود که با رژیم سلطنتی مشروطه موافق است. ایشان در ادامه نقلی را از مرتضی مطهری می‌آورد که مرحوم بوریجردی گفته بود ما باید با حرف دولت را بترسانیم اما وارد عمل نشویم، زیرا ابزار لازم را در اختیار نداریم و موفق نمی‌شویم. و خلاصه آقای بوریجردی اهل اقدام بود نه اهل قیام. زندگی آیت الله العظما بوریجردی صفحه 57 و 58. ببینید اینا علمای اصولی بودن. من جلسه قبل از علوم اصولی دادم. ببینید خانساری و رد قیام و انقلاب، این آقای خانساری، سید احمد خانساری، فکر کنم همون آقای خانساری است که استاد آقای خمینیه. نامه آقای روح الله خمینی به مرحوم سید احمد خانساری، این دیگه منبع صحیفه نوره دیگه، صحیفه خود خمینیه دیگه. فردا نگین که آقا تو نامه چی گفتی ها. ببین خود آقای خمینی داره به استاد خودش، اگه من اشتباه نکنم این استاد به استاد خودش میگه آقا قیام کن، ولی استادش نشسته، خودش اعتراف داره میکنه آقای خمینی که ایشون نشسته. شما که در مرکز هستید، آقای خمینی به مرحوم سید احمد خانساری میگه شما که در مرکز هستید خانه نشین شدید، اصلا حرفی نه اعلامی، هیچ کاری نمیکنید. شما باید مردم رو دعوت به قیام کنید، شما باید مردم رو به اتحاد دعوت کنید تا موقعی که میخواهیم دستور قیام بدهیم آنها آماده باشند تا ریشه شاه و دولت رو از میان برداریم. چرا علمای تهران در مقابل این گرگ‌های درنده سکوت اختیار کردند؟ چرا در مقابل این لامذهبا که میخواهند دینمان را از دستمان بگیرند سکوت کردید؟ چرا در مقابل شاه مملکت که میخواهد رو از میان بردارد قیام نمی‌کنید؟ چرا در مقابل حکام سکوت می‌کنید؟ شما شنیدید که حضرت علی امیرالمومنین علیه افضل صلوات المصلین خانه‌نشین شده بود، اما دستور این بوده که 25 سال خانه‌نشین بشود و به خاطر از این مدت پدر مخالفین در آورده. یعنی مردم دیدن حق با حضرت علی امیرالمومنین علیه السلام است. آن وقت در مقابل بیدین‌ها قیام کردند. امروز روزی است که باید در مقابل لامذهبا قیام کرد. صحیفه امام جلد 1 صفحه 238 و 239. خب ببینید اینا علمایی هستن که شما میگید طرفدار ما بودن دیگه. من جلسه قبل از بروجردی و بهجت و خویی و آخوند خراسانی دادم مطلب.
خب اگه تموم شد که تموم شد. بعد شما گفتم آیات شریفه رو که میاری با تفسیر اهل بیت علیهم السلام باید بیاری، چون احادیث زیادی داریم در نهی از تفسیر شخصی. شما ظاهر آیه رو میگی آقا فلان، ما باید الان این از کجا معلوم که این آیه شریفه در مورد زمان غیبته مخصوص معصوم علیه السلام نیست؟ شما آقای خمینی بر اساس گفتش که لا قاتلوم حتی رو به اتمام تشکر میکنم. خب الان من میتونم صحبت کنم؟ بله متشکرم. وقت شروع به اتمام بله جناب آقای داوطلب شروع کنم. وارد بخش اجازه هست؟ بله بفرمایید. ایشون ظاهرا اینترنتشون ضعیفه. بفرمایید شما. بله. این جناب آقای داوطلب، من سوال پرسیدم جواب ندادی. این رو بگو، این رو که قبول داری اون بحث اینکه گفتم اهل بیت در رأس الذین آمنو و اون مؤمنون هستن در قرآن، اینو که قبول داری دیگه؟ جناب حسین اگه با منی آیه چون تفسیر علیه السلام بیار دیگه درش، چرا از من میپرسی؟ آقا من دارم میگم شما این رو قبول داری یا نه؟ یه سوال ساده است. خب قبول داری آقا ببین امیرالمومنین رأس مؤمنان آدمه؟ قبول داری اینو یا قبول نه؟ قبول داری رسول الله رأسه یا نه؟ تا 22:05 دقیقه جواب بدم. چی؟ بله همین الان جواب بده. با یا ایها الذین آمنو چیه؟ یا ایها الذین آمنو. بله بفرمایید جناب حسین آقا تا ساعت 22:05. آقای عزیز، ما در جاهای بسیار زیاد داریم الذین آمنو و اصلا دقیقاً بر ائمه آیه ولایت چیه پس؟ حالا بگذاریم، اصلا نمیخوام بحث رو صرف این بکنم. ببین شما گفتی ناصبی دشمن اهل بیت فلان فلان، پس گوش کن ببین قرآن چی میگه. قرآن میگه لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنو الیهود والذین اشرکوا. این یه پشت در واقع یه پشت دستی از قرآن بخور اول. خلاف حرف قرآن داری حرف زدی. من تفسیر به رأی نکردم. من گفتم آقا شما در اصل غیبت چطور میخوای به این آیه عمل کنی؟ من کجا تفسیر کردم و شما مثلا جواب نمیدی که میخوام چیکار بکنم. یا باید این آیات رو بذاری زمین یا باید بهشون یه جوری عمل بکنی که شما ظاهرا میخوای این کارو بکنی. یا باید شأن شیعه رو در حد طالبان بیاری پایین، یا باید یک حکومت مقتدر داشته باشی. این اصلا عقلیه. من دارم میگم چطور میخوای عمل کنی. مثلا این که شما دائم داری گریز میزنی به بحث قبلیمون، ناخودآگاه خودت قبول کردی که من اصلا تو بحث قبلی نتونستم جواب بدم که باز اینجا داری دلیل میاری. خب این از این. بحث بعدی، شیخ مفید صریحا میگه من یتولاه سلطان. یعنی چی؟ یعنی اون چی که ائمه متولیش بودن در اصل غیبت فقها متولی اون هستن. بعد با هم استدلال ملا صالح مازندرانی جواب ندادی. صراحتا گفته مقوله عمر بن حنظله مربوط به حکومت. این هم از این. و اما بحث بعدی، شما باز وارد مصادیق میشی. اصلا من ارزش نداره جواب بدم. من گفتم شما به فرض محال بتونی مصداق رو در واقع نقض بکنی، اصل رو نمیتونی نقض بکنی. این که میگی آقا از کجا معلوم آیه مربوط به اصل غیبت باشه؟ من سری قبلی هم گفتم وقتی بهت میگن برو اول مبانی رو یاد بگیر بهت بر نخوره. در این اصلا از اصول اولیه فقه و در واقع علم اصوله که شما وقتی یک موضوعی به شما گفته میشه وقتی مطلقه تا وقتی تخصیص نخورده مطلق باید عمل بشه. این اصلا یه چیز ساده است، لازم نیست من بیام اینجا کلاس درس نیست من بیام به شما توضیح بدم. بحث باز همون موضوعی که در واقع اشاره کردم اون رو نیاوردی در آیه 60 سوره انفال. من یه آیه دیگه هم میارم برات، سوره 7 آیه 46. قل انما اعظکم بواحد ان تقوموا لله مثنی و فرادا. صراحتا میگه برای خدا قیام کنید، چه یک نفر باشید چه دو نفر. شما کجا میخوای چجوری میخوای اینو تخصیص بزنی؟ نمیتونی این کارا رو بکنی. آیات اجتماعی قرآن یه دونه دوتا نیست که شما بخوای با این حرفا بیای تخصیص. من گفتم استدلال باز شیخ مفید هم جواب ندید. حالا این رو بگذاریم. الان بحث بعدی رو من میخوام طرح کنم.
علامه هلی شما که میگی مثلا کانادا میخواسته فلان کنه شما مجبور حاکمش میشه طاغوت از دید من شما مجبوری بری به اون مراجعه کنی. شما هیچ جایی نمیتونی دستگاه قضاش رو از دستگاه مثلا حکومتیش جدا بکنی که استدلال میکنی اینها فقط برای مثلا چه قاضیه. شما هیچ جایی نمیتونی. توی مقبوله عمر بن حنظله هم صراحتا هم لفظ قاضی آمده هم لفظ سلطان آمده. توی مشهوره ابی خدیجه هم همینه، هم لفظ قاضی هست هم لفظ سلطان هست. شما نمیتونی اینا رو انکار کنی. بعد موضوع بعدی این که من میگم حدود باید اجرا بشه. جان تمام شد؟ زمان شما رو به پایان قربان. بله. این که من میگم در واقع حدود باید اجرا بشه کلام من نیست، کلام علامه هلی صراحتا میگه آقا اگر تعطیل بشه این حدود، برای مشخصا نه فقط محدود به یه نمیدونم غلام و فلان اینا نیست، میگه تعطیل بشه یقضی الی ارتکاب المحارم و انتشار المفاسد مختلف الشیعه فی احکام الشریعه جلد 4 صفحه 464. صراحتا میگه آقا اگر این اتفاق افتاد تعطیل شدن حدود انجام حرام ها و گسترش فساد ها می انجامه. شما چجوری میخوای جلوی این فساد رو بگیری؟ چرا هیچ راهکاری ارائه نمیدی؟ فقط گیر دادی به بروجردی فلان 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 فلان. آقای بروجردی خودش کرسی در واقع کلاس درس تأسیس میکنه برای تربیت نیرو. شما چجوری میخوای اینا رو؟ مثلا میگم بحث وارد شدن در بحث مصداق کاملا ضعف استدلال شما نشون میده. شما به فرض محال بتونی اصلا جمهوری اسلامی نقض کنی، اصل جواز رو با مصداق که نمیتونی رد بکنی که. شما بیا راهکار بده چجوری میخوای این احکام رو پیاده کنی. این همین که گفتم آقا بیا تجهیزات تهیه کن، چجوری میخوای اینها رو پیاده کنی؟ این همه آیه اجتماعی در قرآن است. بیا راه حل پیشنهاد بده، نه اینکه بگو فلان کار کرده فلان این کارو کرده یا نکرده. بسم الله. ببخشید آقای داور، ایشون چند دقیقه اضافه صحبت کرد؟ شما 5 دقیقه چند دقیقه اضافه صحبت؟ شما 5 دقیقه ایشون چند دقیقه دارید. اضافه صحبت کرد؟ اجازه بدید. شما نه 5 دقیقه در دورهای قبلم اضافه صحبت کرد. ببین بزرگوار در دورهای قبلم اضافه صحبت کرد، نکرد؟ قربان اجازه بدید. اجازه بدید بهتون وقت میدم، عدالت رعایت میشه. 5 دقیقه صحبت بکنید، 1 دقیقه هم وقت اضافه دارید، 6 دقیقه جمعاً میشه. الان 22 و 7 دقیقه هست. شما تا ساعت 22 و 13 دقیقه فرصت دارید. ببین بهترین کار در عصر غیبت در احادیث چیه؟ امام باقر علیه السلام در پاسخ به این سوالات میفرمایند زمانی بر مردم خواهد گذشت که امام آنها از نظرشان غایب گردد. ببینین این مول عصر غیبته. خوش به حال آن که در آن زمان بر عقیده خود نسبت به ما ثابت میمانند. ادامه میده. جابر گفت عرض کردم ابن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بهترین کاری که شخص با ایمان در آن زمان میتواند انجام دهد چیست؟ حفظ زبان خود و ماندن در خانه. خب این حکومته؟ کسی که در خونه خودش بمونه و زبان خودش حفظ کنه، این تشکیل حکومت ازش میاد؟ این بهترین کاره. اگه قرار باشه بهترین کار، اگه حکومت ما جواز داشته باشیم، این حدیث شریف باید بفرماید بهترین کار تشکیل حکومت دیگه. چون در سایه حکومت است که شما میفرمایید که احکام اجرا میشه و دین چه میدونم احیا میشه و شعائر اجرا میشه و کتب شریفه چاپ میخوره و مردم مسلمون میمونن و ما میتونیم با دشمنان مقابله کنیم. چرا این حدیث شریف؟ ببینین مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه شریف ترجمه بهارالانوار صفحه 921 و 922 به نقل از کمال الدین و تمام النعمه باب 32 و حدیث 15. کمال الدین تمام النعمه رو مگه امام عصر عجل الله تعالی فرجه شریف دستور نداد در خواب یا در بیداری به شیخ صدوق رحمت الله علیه که چنین کتابی رو بنویس که غیبت انبیا و اولیا رو تا الان بنویس درش؟ و این کمال الدین و تمام النعمه رو که شما قبول دارین، این حدیث شریف معتبر دیگه نیست؟ با این لفظ چقدر هست؟ با این لفظ چقدر حدیث هست؟ در نهج البلاغه شریفه داد نمیزنه که در مگه نمیگه نجات نمییابد در آن زمان الا کل مؤمن نومه؟ در نهج البلاغه شریفه است. من الان متأسفانه تو ذهنم اومد، قبلا باید آماده میکردم من لا ینجو الا کل مؤمن نومه. یعنی چی؟ نجات نمیآید مگر مؤمن گمنام بینام و نشان که اگر وارد یک مجلس بشه کسی اینو نمیشناسه، اگر خروج پیدا کنه از همون مجلس کسی خبرشو نمیگیره. اینا دروغه؟ امام رضا علیه السلام میفرماید شما میگین بزرگترین وظیفه ما، هم من میگم هم شما، انتظاره. خب انتظار کجا مفهوم قیام میده؟ کجا مفهوم تشکیل حکومت میده؟ کسی که تشکیل حکومت میده منتظره؟
منتظر یعنی چی؟ منتظر اون کسی که باید بیاد و اعمال و رفتار رو طبق حرفای اون شخص انجام میده. امام عصر جل الله تعالی فرجه حرفش با حرف پدران بزرگوارش یکیه. این همه حدیث داریم در رد قیام و تشکیل حکومت و رد بیعت و رد انقلاب، همه انقلاب ها، همه قیام ها، همه بیعت ها. خب چجوری شما اثبات میکنین که آقا قیام درسته؟ نمیدونم قیام، اگه آقای خمینی در برابر قیام محمد رضا شاه قیام کرد دیگه، خب محمد رضا شاه مگه از منصور بدتر بود که یک در جهنم به نامش یکی از اهل بیت علیهم السلام کشت، یه لای دیوار قرار میداد؟ مگه از متوکل لعنت الله علیه بدتر بوده که 17 بار حضرت سید الشهدا علیه السلام رو خراب کرد، شخم زد، به آب انداخت؟ زنهای شیعه یک دست لباس داشتن، باید به ترتیب نماز میخوندن، دست میکرد برای زیارت حضرت سید الشهدا علیه السلام. از عمر بدتر بود که هجوم کرد به بیت حضرت زهرا سلام الله علیها، خونه‌ای که جبرائیل علیه السلام برای ورود بهش اجازه میگرفت. خب شما بگین ابوبکر و عمر کم جنایت کردن؟ هارون، مامون، اینا از اینا خبیث‌تر هست؟ منصور دوانیقی، صفاح، اینا خونریز بودن دیگه. خب قیام کردن اهل بیت علیهم السلام، امیرالمومنین علیه السلام مردم ازش خواستن، حاکم بلا منازعه بود، معصوم بود، حکومت تشکیل داد. حضرت سید الشهدا علیه السلام 18000 نامه یا فلان تا نامه بهش زده شد، طبق دقیقاً حالت شبیه حالت پدر بزرگوارش بود که همه مردم رجوع کردن، این حکومت تشکیل داد. آیه ان تقوموا لله مثنی و فرادا رو من یکی از معانیشو میارم. اصلا قیام در عربی، کلمه قیام در عربی وقتی که ترجمه به فارسی میشه قیام ترجمه نمیشه. به چی ترجمه میشه؟ اهتمام به امری، انجام امری. شما میای قیام رو در عربی ترجمه میکنین، همون فارسی هم همون قیام ترجمه میکنین. حاکم رو ترجمه میکنین، همون حاکم ترجمه میکنین، میگی پادشاه. حاکم در عربی وقتی میاد در فارسی میشه داور و قاضی. قیام در عربی وقتی میاد در فارسی میشه چی؟ اهتمام به امری. اون کلمه صورت هستش در عربی که وقتی به ترجمه به فارسی میشه قیام. بعد ان تقوموا لله مثنی و فرادا، آیه شریفه امام باقر و امام صادق علیه السلام فرمودن قل انما اعظکم بواحده، منظور ولایت است. ان تقوموا لله مثنی و فرادا، امامان از ذریه آنان است، باقی ائمه علیهم السلام و پذیرش ولایت آنان. یک حدیث دیگه امام باقر ابو حمزه سنبولی نقل میکند از امام باقر علیه السلام درباره آیه قل انما اعظکم بواحده در تایم اضافه بواحدتن ترسی، حضرت پاسخ داد یعنی شما را تنها به ولایت علی امیرالمومنین علیه السلام پند میدم و ولایت امیرالمومنین علیه السلام همان واحده یا یکی است که خداوند تبارک و تعالی در مورد آن فرمود انما اعظکم بواحده. شما آیه قرآن رو با رأی و نظر شخصی خودش تفسیر میکنی. خب منم میتونم بگم آیه الف لام میم دلالت داره بر جواز عدم جواز تشکیل حکومت. خب من باید دلالتشو بگم. آیه قرآن شما از ذهن انسان دوره. من حدیث شما یک مناظره با من بکن در نهی از تفسیر شخصی، آیا شخص میتونه تفسیر کنه یا نه؟ ظاهر آیه اصلا به هیچ وجه شما نمیتونی ملاک قرار بدی. متشکرم. چیزی که وقت شما تمومه. علیه السلام میفرماید انتظار فرج به چند چیز است: صبور بودن، گشاده‌رویی، همسایه‌داری، خوشرفتاری، ترویج کارهای نیک، خودداری از آزار دیگران، خیرخواهی و مهربانی با مؤمنان. توحف العقول صفحه 415. کجا حکومت گفت؟ انتظار کجا حکومت؟ صبور بودن، گشاده‌رویی، همسایه‌داری، خوشرفتاری، ترویج کارهای نیک، خودداری از آزار دیگران، خیرخواهی و مهربانی از مؤمنان. کجا تشکیل حکومت توش هست؟ تموم کردم. متشکرم، خیلی ممنونم جناب حسین آقای عزیز. تایمتون شروع شد. 22:14 دقیقه تا 22:19 دقیقه تایم پنجمتون هست. قسمت بسم الله الرحمن الرحیم. آقای عزیز، من کجا از مقوله انتظار اومدم حکومت استدلال کردم که این حرفا رو میزنی؟ خواهشاً بحث رو اینقدر پست جلوه نده. ببین اینجا من اصلا در مقام تفسیر قرآن نیستم که هی هر سری داری میای میگی آقا نمیدونم داری تفسیری به رأی میکنی. من دارم هر تایم این رو پرسیدم، هیچ تایمی جواب ندادی. راه حل جایگزین بده برای این مواردی که من دارم بهت میگم. چرا هیچ راه حل جایگزینی نداری؟ وقتی نداری بشین خونت و همون روایتی که گفتی عمل کن. اگه قرار زبانت حفظ کنی اینجا چیکار داری میکنی؟ چرا اومدی اینجا داری حرف میزنی؟ برو بشین توی خونت زبانت رو حفظ کن. اما این روایت چجوری صادر شده؟ خوب گوش کن. من اون سری هم بهت گفتم شما متاسفانه اصلا اصلا آشنا نیستی به این مورد که بحث قرائن رو اصلا قرائن و شواهد رو اصلا در نظر نمیگیری در برداشت از روایات. شما وقتی میخوای یک برداشتی از روایتی بکنی، اولا ما معارض این کلام رو در قرآن هم داریم.
فضل الله المجاهدین علی القاعدین اجرا عظیما. شما میخوای چجوری میخوای این رو توجیه؟ این آیه باز هم مطلق شما نمیتونی تخصیص بزنی بهش. ببین این روایات رو من سری قبل گفتم، شما باید ببینید در چه بستر تاریخی صادر شده. الان من یه روایت به عنوان مثال برات میفرستم، روایت محاذیر که در الغیبه هست. امام صادق میفرماید محاذیر نابود شدن. راوی میپرسه محاذیر کیان؟ این کسانی که برای امر فرج عجله میکنن، اما کسانی که آنها نزدیک میشمارن و منتظرش هستن نجات پیدا میکنن. بعد میگه پلاس خانه هایتان باشید. خب یعنی چی؟ یعنی در برابر، پس داره وقتی داره از مستعجلون و از محاذیر صحبت میکنه، بعد میگه پلاس خانه هایتان باشید، یعنی چی؟ یعنی داره درباره عجله نکردن در امر در واقع ظهور صحبت میکنه. سری قبل ما روایت مدح زید رو خوندیم. امام صادق صریحا میگه نگید زید خروج کرد، زید عالم بود، صدوق بود و به نفس خودش دعوت نمیکرد، به خودش دعوت نمیکرد. علنا داره میگه آقا شما اگر اینها رو نداشتید میتونید این کار رو انجام بدید. بعدش چی میگه؟ بعدش میگه اما اون کسی که امروز در میان شماست شما رو به چه چیزی فرا میخونه؟ یک نفر ادعای مهدویت کرده اومده جلو، بعد امام میگه زید اینجوری بود، داره براش ترضی میکنه. بعدش میگه ولی اون کسی که امروز بین شماست چی؟ صریحه دیگه، خیلی ساده. اون سری هم خودت همین روایت فرستادی توی گروه. بعد آخر میاد چی میگه؟ بعد علائم ظهور رو میشماره. وقتی علائم ظهور رو میشماره یعنی چی؟ یعنی باز داره در باره کسی، این قرینه است. این بهشون میگن قرینه متصل کلامی. برو اول مبانی رو یاد بگیر، بعد بیا اینجا صحبت میکنیم با هم دیگه. صراحتا داره از در واقع خروج سفیانی صحبت میکنه. یعنی چی؟ یعنی میگه آقا اینی که اومده مهدی نیست، از علائم در واقع از علائم امام زمان، خروج امام زمان، ظهور امام زمان خروج سفیانیه. این هم یک قرینه بعدی. وقتی یک مدعی، اینو خوب گوش کن، وقتی مدعی مهدویت عبدالله محض میاد پیش امام صادق برای بیعت گرفتن، روایتش توی بهاران الوان جلد 47 صفحه 277. امام صادق به پدرش چی میگه؟ میگه دست به این حرکت نزن، هنوز وقت آن نرسیده. اگر تو عبدالله محض فکر میکنی فرزندت مهدی آل محمد است، چنین نیست و زمان قیام مهدی الان نیست. اما اینجاشو خوب گوش کن، اگر میخواهی فرزندت را به عنوان خشم خدایی در برابر بنی امیه و امر به معروف و نهی از منکر تشویق به قیام کنی، سوگند به خدای بزرگ که تو بزرگ خاندان ما هستی و ما تو را تنها نخواهیم گذاشت. دیگه سریعتر از این بابا 1000 بار سری قبلی گفتم معیار داده امام، در روایت پرچم هدایت یمانی همه جا معیار داده. آقا اگر به نفس خودت دعوت نکردی، به حق دعوت کردی، هیچ ایرادی نداره. بعد شما بازم میای حرفای خودتو تکرار میکنی. روایت رو میفرستم توی گروه. خیلی سپاسگزارم حسین آقای عزیز. برادرتون جناب داوطلب مهد شروع بفرمایید. 22 و 18 دقیقه تا انشالله 22 و 23 دقیقه. خسته نباشید. ایشون گفتن حفظ زبان که گفتی، حفظ لسان که گفتی در احادیث هست، چرا میای با من مناظره میکنی؟ احیای امر اهل بیت علیهم السلام هم در احادیث شریفه است. یعنی چی؟ یعنی اینکه علم اهل بیت علیهم السلام رو نشر بده، کتاب کافی شریف رو نشر بده، مفاهیم و اعتقادات اهل بیت علیهم السلام رو نشر بده. حفظ زبان از چیه؟ از بدعت ها هستش که جناب علی آیات قرآن کریم رو یه سره داره تفسیر شخصی میکنه. محاذیر گفتی عجله کنندگان، اون کسی که قیام میکنه حکومت تشکیل میده عجله کننده است، یا اون کسی که نشسته روی زمین یا کاری نمیکنه چی منتظره و امر اهل بیت علیهم السلام رو اطاعت میکنه، مثل احیای امر اهل بیت علیهم السلام شعائر رو زنده میکنه و نشر میده علوم رو و قیام نمیکنه طبق حرف ایشون. محاذیر یعنی چی؟ بعد گفتین پلاس خانه های خود باشید. خب پلاس خانه های خود باشید، خودت حدیث خوندی، خب خندت نگرفت؟ یعنی واقعا تو میگی پلاس خانه های خود باشید یعنی قیام، یا اون حرفی که من میزنم کونو احلاس بیوتکم، پلاس خانه های خود باشید؟ به صدر میگه چی؟ حرکت نکن تا زمانی که آسمان و زمین حرکت نکردن، تو حرکت نکن. هنگامی که سفیانی لعین خارج شد بیا به سمت ما، یعنی کعبه. حتی اگه پا برهنه باشه، نه حتی اگه روی دو پا باشه، یا حتی اگه روی برف باشه، سینه خیز باشه. من بر اساس ذهنم میگم، انشالله که اشتباه نگفته باشم. مدح زید رو گفتی، صحیحه عیسی ابن قاسم در
کافی شریف هم هستش که ابتدا مدح میکنه زید رو، کارهای زید رو، خصوصیات زید رو، وفای به عهدش رو برای رضا بن آل محمد علیه السلام قیام کرد و اگر هم پیروز میشد میداد به اهل بیت علیهم السلام. بعد از اون فورا امام علیه السلام میفرماید ولی ما شاهد میگیریم شما رو که ما به قیام امروز راضی نیستیم. امروز کسی که زیاد کنه که قیام کنه یعنی چی؟ با این که زید کرد ولی قیامش رو تایید نکرد. در همون حدیث نگفت قیام، صریح نیست در تایید قیام، فقط کارها و خصوصیات زید رو تایید کرد. بعد فرمود که اگه کسی امروز قیام کنه ما بهش راستیم. شما میگین اون عبدالله ابن مز بوده یا یک شخص دیگه بوده، اصلا صحیح حدیث. بعد این انتهای حدیث وصل میشه به خروج سفیانی ملعون که دقیقاً مشخص میکنه که یعنی تا قیام سفیانی تا خروج سفیانی قیام حرامه. شما باز میگی همون خروج سفیانی رو علم میکنی، مثل پیرن عثمان میگی که آقا باید خروج کرد. عجیب غریبه. پرچم هدایت یمانی و اینا رو من جلسه قبل 1000 بار توضیح دادم، اجرای احکام رو توضیح میدم. شیخ مفید رحمت الله علیه در کتاب المقنعه صفحه 810 کتاب امر معروف و نهی از منکر میگوید اقامه حدود به عهده سلطان اسلام است که از جانب پروردگار عالم نصب شده است و آنها اهل بیت علیهم السلام هستند و در مرحله بعد کسانی که آنها را ائمه اطهار علیهم السلام امیر و حاکم نصب کردند، نایب خاص مثل محمد ابن ابی بکر رحمت الله علیه که امیرالمومنین علیه السلام او را حاکم مصر تعیین کرد و احکام را طبق فرمان ایشان اجرا می‌کرد و اگر چیزی را نمی‌دونست فوراً از امیرالمومنین علیه افضل الصلوات المسلمین می‌پرسید. و ائمه علیهم السلام اقامه حدود را در عصر غیبت به فقهای شیعه سپردند اگر امکان اجرای حدود باشه. بعد چی میگه؟ ولی روایت صریحه ما نداریم. هر کس که قدرت بر اجرای حدود بر فرزندش و مملوکش دارد و از سلطان وقت نمیترسد و به او ضرری نمیرسد، مثلا در قریه دور افتاده زندگی میکند، مثل قطع دست مملوک به خاطر دزدی یا شلاق به خاطر شرابخوری، در صورتی که احکام را میداند ولی وقتی از ظالمی مثلا پادشاه ترسید که به او به خاطر مکانش اعتراض کنه، مثلا بگه این پادشاه بگه که من پادشاهمو در اینجا قاضی دارم تو چرا شلاق زدی و شما را اذیت کند، یا اینکه بترسد که ضرر جانی یا دینی به او برسد، اجرای حدود بر او واجب نیست. خب ببین شما یک قسمتش خوندی یک قسمت دیگه رو نخوندی، نیومدی انتهاشو بخونی. گفته چی؟ هر کس که قدرت بر اجرای حدود بر فرزندش و مملوکش دارد، یعنی کنیز و غلام، و از سلطان وقت نمیترسد، این میتونه اجرا کنه. خب نظر ابن ادریس الی، اقامه حدود جایز نیست مگر برای سلطان زمان که از جانب خداوند متعال نصب شده، یعنی امام عصر جلاله تعالی فرجه شریف، یا کسی که امام علیه السلام او را مخصوصا برای اقامه حدود نصب نموده و بر غیر از این دو نفر جایز نیست. و در عصری که ائمه علیهم السلام قدرت ندارند و ظالمین حاکمند، جایز است که انسان بر اولادش و غلامانش و یا قوم و خویشش حد را جاری کند. دقت کردین؟ اولاد، غلام، قوم و خویش، و اون هم زمانی که از پادشاه ظالم وقت ترسی ندارد. بعد میگوید تنها اجرای حدود روی غلام را قبول دارم. ببین باز به همه‌ش قبول نداشت. تنها اجرای حدود روی غلام را قبول دارم، بقیه را که اجرای حدود روی فرزند و قوم و خویش باشد را قبول ندارم. خب این علما نخونده بودن حدیث رو؟ من تموم میکنم. متشکرم. یک دقیقه بیشتر هم صحبت کردید. جناب حسین عبی از 21 و 24 دقیقه 22 و 24 دقیقه فرصت دارین تا انشالله 22 و 30 دقیقه. خب بسم الله الرحمن الرحیم. آقا چرا راه جایگزین نمیدی؟ همین که بیا اینو بخونی بری که نشد که. من نظر شیخ مفید رو هم قبلا هم خوندم. بله ببین ما در بحث ولایت فقیه یا همون بحث چیز، ما هیچ کسی در زمینه در واقع ولایت فقیه شکی نداره، فقط بحثا سر دایره اختیارات است. اما این که در عصر غیبت اون چه که بر عهده امام معصوم بوده بر عهده فقیه است، تو این هیچ شکی نداره، فقط توی دایره مسئولیت ها اختلاف هست. این از این. ببین شما بازم اومدی تهمت زدی تفسیر شخصی. من همون تایم قبلی گفتم آقا من در مقام تفسیر نیستم، دارم میگم آیه قرآن اینو گفته، به جز حکومت چه راهی برای انجامش هست؟ چرا نمیای بگی آقا بیا این رو تعریف بکن، راه جایگزین بده؟ شما هیچ راهی نداری، یا باید بری سراغ در واقع حاکم جائر یا طاغوت صریحا در روایات نهی شده، یا باید بیای بگی آقا بله من یک حکومت مقتدر شیعی تشکیل میدم. این روایات محاذیر رو که میگی، من دارم ببین شما متاسفانه گفتم مبنا رو نمیدونی، اصلا ابتداییات رو نمیدونی. خب
ولی میای مثلا صحبت میکنیم وقتی صحبت از محاذیر میشه در روایت و در انتها میگه بله پلاس خانه هایتان باشید، یعنی در برابر این محاذیر پلاس خانه هایتان باشید، یعنی نرید سراغ اینها. خب شما میگی آقا نشستن در واقع چیز هست یا عجله کردن یا در واقع تشکیل حکومت. خب ببین تشکیل حکومت در همون روایتی که الان خوندیم امام صریحا داره میگه آقا مقربون یعنی کسانی که این امر رو نزدیک پنداشتند خب رستگار شدن. اینکه تشکیل حکومت دادن برای اجرای احکام الهی دلیل بر این نیست که شما در ظهور عجله دارید. ظهوری عجله که کی داره؟ کسی که احمد الحسن وقتی میگه آقا من فرزند امام مهدی ام، سری میره سراغ او، میگه بله این مثلا از طرف امام است پس ظهور نزدیک است میرم سراغ او. محاذیر مصداق داره، شما نمیتونی برای خودت داری. ببین درباره روایت زید من باز قرینه ارائه میدم، شما باز میری سراغ حرف خودت. ببین شما ادعات اینه، چرا از ادعای خودت دفاع نمی‌کنی؟ ادعات اینه آقا هر کس در عصر غیبت قیام کرد یعنی چی؟ یعنی طاغوت. بعد خودت داری میگی با دهن خودت لسان مبارک خودت میگی امام از زید تعریف کرد. زید یا طاغوت یا نیست، اینو تعیین کن، طاغوت هست یا نیست؟ در عصر قبل از در واقع قیام سفیانی اومده، قبل از خروج سفیانی قیام کرده، یا طاغوت یا نیست؟ اگر طاغوت امام چرا داره ازش مدح میکنه؟ دون شأن امام بیاد طاغوت رو مدح، چرا داره این کار رو انجام میده؟ بعد میگه آقا این عبارت شما چرا در نظر نمیگیری؟ اما اون کسی که امروز در میان شماست شما رو به چه چیز دعوت میکنه؟ قبلش داره میگه زید شما رو به نفس خودش دعوت نکرد، بعد داره این حرفو میزنه. یعنی چی؟ یعنی آقا این کسی که امروز در میان شماست داره به خودش دعوت میکنه. آقا شما هیچ جای قرآن روایت نمیتونی پیدا کنی کسی که دعوت به حق در واقع انجام بده و به نفس خودش فرا نخواند آقا این طاغوت است. اصلا نداریم همچین چیزی. چرا این رو آقا همین یه مسئله رو روشن کن، زید یا طاغوت یا نیست؟ قبل از خروج سفیانی قیام کرده، یا طاغوت یا نیست؟ اگر طاغوت امام چرا مدحش کرده؟ اگر نیست فبها، حرف ما ثابته. باز بعدی رو ارائه دادم، گفتم آقا امام صریحا میگه به مدعی مهدویت، میگه اگر برای امر خدا خروج میکردی و خشم خدا در برابر بنی امیه بودی من یاریت میکردم. امام خودش میگه یار داشتم قیام میکردم. بعد میگه آقا اگر با خودت فرا نمیخواندی قیام میکردی منم کمکت میکردم. بعد شما میگی آره نمیدونم فلان شد فلان. چرا حرف ائمه رو قبول نمیکنی؟ صریح لفظ امام میگه آقا اگر این ادعا رو نداشتی منم کمکت میکردم. بعد شما میای برای خودت صغرا کبرا میشینی که اینجوری شد اونجوری شد. ما همچین چیزی نداریم که. در بحث بقیه در واقع اون اصطلاحات در واقع برای اجرای حدود و اینها ما بازم از علمای دیگه هم داریم. سید مرتضی هم همین حرفو میزنه، علامه حلی هم عبارات مشابه داره. ما این در بحث اجرای حدود الهی در اصل غیبت هیچ کسی هیچ شک شبهه‌ای نداره، فقط در بحث دایره اختیاراتش اختلاف وجود داره و شما هم نمیتوانی این موارد رو اجرا بکنی. بله من هم دارم میگم آقا وقتی اگه کسی این رو نهی نکرده که اگر جانش در خطر بود این کارو نکنه، ولی وقتی تشکیل حکومت به همین موضوع به اجرای احکام کمک میکنه چرا این نباید انجام بشه؟ خیلی صریحه، این لفظ صریحه. شما اصلا هیچ ایده جایگزینی نداری بریم بشینیم خونمون. شما بری بشینی خونت، من برای این روایتی که شما فرستادی سری قبلم کلی قرینه ارائه دادم که منظور اونی که شما میگی نیست. هم امروز کلی صحبت کردم ولی شما به هیچ کدوم توجهی نداری. خب شما باید راه جایگزین ارائه بدی، یا باید بری ذیل حکومت طاغوت که آیه قرآن صراحتا نهی کرده، آیه 28 آل عمران. به این هم جواب ندادی اصلا. نباید زیر سرپرستی کفار بری. سرپرستی یعنی چی؟ نباید زیر سرپرستیشون بری. امیرالمومنین ذیل همین آیه صراحتا باز با لفظ خودش اشاره میکنه آقا مؤمن نباید کافر را به سرپرستی قبول کنه. روایتش هم بخوای میفرستمش، همین الانش هم دارم، ولی اگر قبول نداری بگو بفرستم چون حرف زیاده برای گفتن. بیا راه جایگزین ارائه بده. ما اینجاییم که یه بحثی برای مخاطب روشن بشه. یا امام گفته در عصر غیبت
طاغوت رو قائم قبول شما رو به کن. اتهام قربان. بله. یا گفته بیا طاغوت رو قبول کن، یا یک راه جایگزینی داده در بس اونهایی که میگه نمیدونم در صحبت از قدیم الایام میکنه. قدیم الایام شیعیان اختلاف پیدا میکردن میومدن پیش امامشون، امامی در دسترس نیست الان، یا در واقع منسوب از امام میشه. الان کی ما به کی مراجعه کنیم؟ نه نایب خاص از امام داریم، نه هیچ چیز دیگه. بیا راه جایگزین ارائه بده، نه اینکه بیای همینجوری بخونی انشا بخونی بری. شروع متشکرم، کنم. خیلی ممنون. جناب داوطلب مرگ 22 و 30 دقیقه تا 22 و 35 دقیقه شروع بفرمایید. ایشون اضافه در صحبت نکرد. نظر داشته باشید که راند ششم اضافه صحبت قسمت نکرد. یک ششم. دقیقه 2 دقیقه اضافه نکرد. 2 جانم دقیقه اضافه صحبت نکرد. اضافه صحبت نکرد. قربان، شما اضافه صحبت فرمودید. بله بله. قربان شما ببینید اضافه صحبت فرمودید، بنده 1 دقیقه تایم اضافی بهشون دادم. بفرمایید شما شروع بله. بفرمایید تا آیه 22 و 35. آیه 28 سوره مبارکه آل عمران رو گفتش زیر سرپرستی طاغوت نرین. این عجیب هستن. نوشته که آیه شریفه بسم الله الرحمن الرحیم لا یتخذ المؤمنون الکافرون اولیاء من دون المؤمنین و من یفعل ذلک فلیس من الله فی شیء. افراد با ایمان نباید به جای مؤمنان کافران را دوست و سرپرست خود انتخاب کنند. خب اولیاء رو اینجا سرپرست هم معنی میکنن ولی دوست گفت. خب بعد از چنین کنن هیچ رابطه‌ای با خدا ندارد. میگم دلالت آیات رو نمیگه دیگه، آیات رو میخونه، بنده باید دلالت آیات رو بگم. عجیبه. گفت در برابر محاذیر پلاس باشید. این واقعا عجیب بود. مثل اون کسی بود که تو یک مناظره‌ای به من گفت امیرالمومنین علیه السلام در برابر عایشه قیام کرد، خروج کرد. با من خنده گرفت. گفتم که عایشه خروج کرد، امیرالمومنین علیه السلام حاکمه. الان ایشون گفت در برابر معاذیر پلاس باشید. واقعا این من تو عمرم خوب آدم نمیره بعضی چیزا رو میبینه دیگه. اینم از اون چیزا بود دیگه. بعد گفته زید و ما زیاد صحبت کردیم جلسه قبل. خب بعد دوباره همون حدیث رو دوباره تکرار میکنه. من نظرات مجلس علامه مجلسی رحمت الله علیه رو در رد قیام زید دادم. قیام زید هم مدحش هست هم ذمش هست. احادیث ذم و سرزنش زید صحیحن، احادیث مدحش ضعیفن. احادیثی داریم که ادعای امامت داره و مساوی با کفر. بعد میرزای قمی نظرش رو نخوندم که گذاشتم. ببینین امام صادق علیه السلام به فضل ابن عمر میفرماید کل بیعت قبل ظهور قائم عجل الله تعالی فرجه الشریف فبیعته کفر و نفاق و خدیعه لعن الله المبایع بها و المبایع له. منبع بهار الانوار شریف جلد 53 صفحه 8 دار و احیاء تراث العربی بیروت لبنان. مقدمه تفسیر البرهان سید هاشم البهرانی صفحه 361. ببین تفسیر البرهان تفسیر معتبریه. بهار الانوار هم که خوب علامه مجلسی رو میشناسین. میگه هر بیعتی قبل از ظهور قائم علی عجل الله تعالی فرجه شریف انجام شود آن بیعت کفر، نفاق و تزویر است. خدا لعنت کند بیعت کننده و بیعت شونده را. سلم لمن سالمک خامنه‌ای، حرب لمن حاربکم خامنه‌ای. ما همه سرباز توییم خامنه‌ای، گوش به فرمان توییم خامنه‌ای. تظاهرات شرکت کردن ها، انتخابات شرکت کردن ها، اینا بیعت نیست. چیه؟ شما بفرما در تایم خودت که بگو که من دروغ بستم دیگه. من دو حدیث شریف رو خوندم بعد گفتم که آقا سلم لمن سالمکم خامنه‌ای، حرب لمن حاربکم خامنه‌ای. ولایتش ولایت حیدر است. یعنی ولایت آقای خامنه‌ای مساوی و معادل ولایت امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المرسلین. این بیعت هست یا نیست؟ آیا ما در حدیث شریف در پاورقی کتاب شریف سلیم که مدعی شدی بنده نخوندم، بنده چندین بار این کتابو خوندم، نوشته نیست که مشرک کسی نیست که خداوند متعال رو در ولایت با کسی دیگه شریک کنه، بلکه مشرک کسی هستش که امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المرسلین رو در ولایت با کسی دیگه شریک کنه. خب این جمله چیه؟ تو گفتی ولایت فقیه و اختیارات، نگفتی؟ خب من الان یه استدلال ارائه میدم. کسی که ادعای امامت کنه کافر هست یا نیست؟ خب حدیث شریف میگه چی؟ من ادعی الامامه و لیس من اهلها فهو کافر. امام صادق علیه السلام هر کس که مدعی امامت گردد و اهل آن نباشد کافر است. یک حدیث اصول کافی جلد 1 صفحه 372 کتاب الحجه باب ادعای امامت حدیث 2. حدیثای با این مفهوم کم نیست. امام آقای خمینی میگه و اما دلالت حدیث شریف اللهم مرحم خلفایی بر ولایت فقیه نباید مورد تردید باشد، زیرا خلافت همان جانشینی در تمام شؤون نبوت است و جمله اللهم مرحم خلفایی دست کم از جمله علی خلیفتی ندارد امیرالمومنین علیه السلام.
و معنای خلافت در آن غیر معنای خلافت در دومی نیست. ولایت فقیه و جهاد اکبر آقای خمینی صفحه 69. یعنی چی؟ یعنی داره ولایت فقیه رو معادل ولایت امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المسلمین میگیره. ولایت به معنای حکومت. نگو از بحث خارج شدی، خودت ولایت فقیه و اختیارات رو مطرح کردی، اینجا هم ولایت به معنای حکومته. آقای خمینی در نامه به آقای خامنه‌ای می‌نویسد از بیانات جناب عالی در نماز جمعه اینطور ظاهر می‌شود که شما حکومت رو که این که دیگه از درآورده من نیست که، این حرف آقای خمینی تو صحیفه آقای خمینی. از آقای خمینی در نامه به آقای خامنه‌ای می‌نویسد از بیانات جناب عالی در نماز جمعه اینطور ظاهر می‌شود که شما حکومت را که به معنای ولایت ببین حکومت گفت، نگو از بحث خارج شدی، حکومت را که به معنای ولایت مطلقی که از جانب خدا به نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم واگذار شده و اهم احکام الهی است و جمعی احکام شرعیه الهی تقدم دارد صحیح نمی‌دانید. باید عرض کنم حکومت که شعبه‌ای از ولایت مطلقه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است، یکی از احکام اولیه اسلام است و مقدم بر تمام احکام فرعیه حتی نماز و روزه و حج است. صحیفه آقای خمینی جلد 20 صفحه 451. نامه به آقای خامنه‌ای رئیس جمهور و امام جمعه تهران 16 دی 1366. منظور آقای خمینی در نامه بالا این است که ولایت فقیه در دایره شرع مقدس و محدود به آن نیست، بلکه ورای آن است. یعنی میتواند در مال و جان مردم تصرف کند و بر جان و مال مردم اولا است. بقیه‌اش رو در تایم بعد. متشکرم. 1 دقیقه اضافه تر صحبت فرمودید. جناب حسین عزیز از 22 و 36 دقیقه فرصت دارید تا انشاءالله تا 22 و 42 دقیقه. بله. ببین شما میگی دلالت آیه رو نگفت، من باید بیارم. بابا من صراحتا گفتم امیرالمومنین روایت داره، حدیث داره، صراحتا داره میگه آقا این اولیا رو سرپرست معنی کرده. چرا شما خودتو میزنی گوشات خوب باز کن، حرفایی که اینجا زده میشه رو بشنو. صراحتا لفظ اولیا رو سرپرست معنی کرده. ما اینجا اصلا بحث چیز نداریم که. و این روایت که درباره بیعت آوردی سری قبلا بهت گفتم روایتت مرفوع، اصلا ارزش استدلال نداره. برو در واقع مبانی رو یاد بگیر، بعد بیا روایت استدلال کن. اگر هم ما بخوایم این روایت رو قبول بکنیم در مقام جمع با روایات دیگر که برای همونطور که عرض کردم برای بحث‌های ادعای مهدویت تر شده با اونها جمع میکنیم، یعنی در مقام کسانی که ادعای امامت دارن با اونها نباید بیعت کرد، ما با اینها جمع میکنیم. هرچند گفتم روایتت مرفوع اصلا ارزش استدلال نداره. ببین درباره محاذیر من گفتم تو نسبت به قرائن اصلا نه اطلاع داری نه چیزی. گفتم آقا برو یاد بگیر. امام صراحتا این رو در بحث داره محاذیر داره مطرح میکنه. یعنی چی؟ که هم کسایی که برای مهدویت ادعای مهدویت کردن جزء محاذیر حساب میشن، هم کسایی که به یاریشون رفتن جزء اونها حساب میشن. خب پس این که من میگم برای اینها رو در مقابل محاذیر گفته اصلا بحث خنده‌دار نیست. این مشکل از فهم شماست نه از بیان من. این که شما گفتیم نمیدونم کلام علامه مجلسی رو آوردم، آیت الله خویی صراحتا این لفظ رو داره میگه من عالمی از علمای شیعه رو ندیدم که زید رو نکوهش بکنه. خب اصلا ما بحث اینه. شما اون چیزی هم که سری قبلی گفتی من برای زید آوردم، علامه مجلسی اصلا قیام زید رو رد نکرده، مأذون بودن قیام زید رو رد کرده. کی گفته قیام خود زید رو رد کرده؟ و شما این رو هم باز جواب ندادی. گفتم آقا امام طاغوت رو اومده در واقع مدح کرده یا نه اومده یک فرد ممدوحی رو رد کرده که آقا اعتقاداتش درست بوده و فلان. این رو چرا جواب نمیدید؟ چرا راه جایگزین ارائه نمیدید؟ خب من الان میخواستم تازه بحث طاغوت رو بیارم. شما اصلا نمیدونی طاغوت چیه. شما روایت رو برو نگاه کن. امیرالمومنین صراحتا میگه آقا هر حاکمی که به غیر از امر اهل بیت حکم کند طاغوت است. شما میگه آقا حاکم یعنی قاضی. بله منم دارم همینو میگم. من اولش گفتم در روایات هم حاکم آمده هم سلطان آمده. سلطان که دیگه قاضی نیست که، اینو که نمیتونی در قاضی معنی کنی که. صراحتا میگه هر حاکمی که به غیر امر اهل بیت حکومت کند طاغوت است. امام صادق میگه هر کس به غیر حق حکم کند طاغوت است. امام حسن عسکری میگه هر کس به جای امام نصب شود طاغوت است. به جای امام منسوب الی الله. شما که تهمت میزنی به امام خمینی و اینها، امام خمینی کجا ادعای امامت از جانب خدا کرده؟ من سری قبلم کلی قرینه ارائه دادم که آقا صحبت کردن از روایت پرچم یعنی کسانی که به خودشون فرا میخونن اونها طاغوتن.
هر کس که خودش رو به عنوان جایگزین امام، نه نائب امام، جایگزین امام تر کنه او طاغوته. شما متاسفانه نه مفهوم طاغوت رو میدونی نه هیچ چیز دیگره، بعد اومدی ادعا میکنی که فلانی اینطوری است و بهمان است و فلان. روایت من دارم میگم آقا در عصر غیبت یا باید به طاغوت مراجعه کنی یا باید خودت حکومت داشته باشی طبق اون مبانی که اهل بیت میگن، ولی شما باز جایگزین ارائه نمیدی و معتقدی در واقع باید به همون طاغوت مراجعه کرد. چه بیا راه جایگزین ارائه بدی. این من از اول مناظره دارم میگم، شما باز رفتی سراغ در واقع مباحث خودت. کلی سوال از اول مباحث بی جواب من گفتم آقا ملا صالح مازندرانی اینو میگه جواب نمیدی، میگه آقا صراحتا منظور حکومت جواب نمیدی. نمیدونم درباره بحث قرائن دارم صحبت میکنم خودتو زدی به اون راه هیچی جواب نمیدی. این که مثلا 4 تا مصداق از امام و فلان اینا بیاری که اصلا نشد بحث که. اگر لازم باشه ما قشنگ یک بحث جدا درباره اصلا طاغوت صحبت میکنیم که آقا طاغوت چیه. شما این که بیای به هر کسی که خودت عشقت کشید تهمت طاغوت بزنی که نداریم که. شما بیا راه حل جایگزین تو بده که اصلا ندارید راه حل جایگزین. درباره عصر ائمه و زمانهای قدیم هم صحبت میکنه آقا فلانی بود فلانی بود. من توضیحش رو قبلا بدادم بازم کلامی اصلا نشیدم. گفتم آقا زمانهای قدیم بیشتر مباحث ریش سفیدی حل میشد. قوانین قضایی منسجم به شکل امروز نبود که شما الان تو هیچ کشوری نمیتونی بیای خودت بری آقا فلان ریش سفید ما این حکم کرده ما میخوایم این رو مثلا من بزنم به اسم خودم یا هر چیزی. شما مجبوری به دستگاه قضایی اون حاکم رجوع کنید. میشه رجوع طاغوت که در واقع نهی شده در روایت. تمام. اصلا بحثی نداریم در این موقع. متشکرم حسین این رو بیا عزیز. جواب بده آقا امام طاغوت رو تایمتون تمومه. مد کرده یا یک فرد ممدوح. اگر طاغوت رو نهی کرده بگو ما هم بدونیم که امام این کارم میکنه. قرائن ارائه میدم که آقا این روایت صرفاً در باب در واقع مدعیان مهدویت. شما چرا واسه جوابی ندارید؟ چرا نسبت به زمینه صدور این احادیث بی تفاوتی؟ چرا نمیری تاریخ اون دوره رو مطالعه کنی ببینی اصلا چه خبر بوده اون دوره؟ یه دور برو بخون بعد بدون آقا ببین چند نفر میان متشکرم. ادعای مهدویت میکنن در اون زمان. امام مجبور برای جلوگیری از اینها بیاد یک سری احادیث از خودش صادر بکنه. اینها میشه نتیجهش. خب اگر مشکلی نیست ایشون متشکرم. بحث رو پیگیری قبل بکنم از برای اینکه آخر مناظره ما صحبت هم جناب دکتر بله جان نه ببینید ما تا قرار شد تا 11 و 26 دقیقه صحبت کنیم 23 و 26 دقیقه نه قبول؟ اجازه بدید جناب دکتر به مرگ اجازه بدید ما تا ساعت 23 و 15 دقیقه اینطور که مدیریت اجازه فرمودن تا 23 و 15 دقیقه فرصت داریم این بحث رو ادامه بدیم. تایمتون محفوظ هست. یک تذکر نه جدی به من رو اول ما خدمت شرط کردیم اجازه بدید. 2 ساعت. بله اجازه بدید اول ما قربان. شرط کردیم 2 ساعت گفتیم 11 و 26 شروع شد. من اونجا شما قبول کردین 11 گفتین تا 11 و 26 چرا شما 9 و 26 شروع کردیم 9 و 28 شروع کردیم. اون برنامه‌تون میتونی عقب بندازین یه خورده. بله انشالله. یه تذکر جدی هم خدمت شما کاربر محترم عرض بکنم که در قالب موضوع صحبت بفرمایید. خواهش میکنم بحث مناظره تشکیل حکومت در عصر مهدوی هست. گاهی اوقات بله جناب کجا خارج داوطلب شدم؟ مرگ اجازه بدید قربان یه تذکر جدی خواهش میکنم. اینجا اعضای محترم حضور دارن میفهمن کی در چارچوب قانون داره صحبت میکنه در چارچوب موضوع، کی در چارچوب مثلا موارد حاشیه‌ای داره مطرح میکنه. این تذکر جدی داده شد که به اصل موضوع پرداخته بشه وگرنه خب من کجا شخص خروج مجری کردم؟ هستم و در خدمت شما. بفرمایید کجا خانم خروج شما کردم؟ ساعت 21 خروج من چی بود؟ شما تذکر دادید خروج من چی بود؟ خروج شما این بودش که به عنوان مناظره پایبند نیستیم. ما تو عنوان مصداق نزدیم. شما اگه اعتراض داشتی به عنوان میگفتی این عنوان الان 3 روز اعلام شد. آقای مظفری من استاق رو ما تا گفتیم 11 ما شرط کردیم. ببینید هر چی شما الان صحبت کنید از اون وقت مناظرت کم تا 11 رو ما خیلی به شما وقت دادیم. کاری نکنید جلسه آخر بشه. کاری نکنید جلسه آخر بشه. تا 11 رو هم ما بیشتر نمی‌تونیم به شما وقت بدیم در خدمت. جلسه بعدی مگه هست؟ برفرض اگر درخواست کنید چون تو موضوع صحبت نمی‌کنید چون رو ساعت چونه میزنید ما نمیتونیم. کدوم
از کجا از موضوع خارج شدم؟ ایشون ولایت فقیه و اختیارات رو مطرح کرد، من در جمله گفتم ولایت به معنای حکومت. ببین آقای حکومت ما بحث مصداقی نداریم. ببینید مصداقی چرا تا الان اصلا آقای حسین اون جلسه گفتن، آقای حسین اون جلسه گفتن ما بحث مصداقی نداریم. شما اگر اعتراض داشتید نمی‌اومدی این جلسه. من اخراج می‌خوام. دست شروع کن کم اخراج کنم. نه تا الان صحبت مناظره رو تا 11 رو ادامه بدید. تا 11 رو ادامه بدید. طرف مقابل من به من بگه که ما مصداقی شرط کرده بودیم یا نه. آقای من از شما سوال میکنم، ما مصداقی رو قبل از مناظره شرط کردیم باشه یا نباشه؟ شما به من جواب بده آقای حسین. شما همین رو جواب بده. شما مصداق رو نقض کنی اصل حکم نقض میشه یا نه؟ اینو جواب بده. اصلا نشه. جواب بده. جواب بده. مصداق رو نفی کنی اصل نقض میشه یا نمیشه؟ اینو جواب بدم. من شرط کردیم که مصداقی باشه. پس جواب نده دیگه. پس ببین میترسی جواب بدی چون خودت هم میدونی جوابت نه. خودت هم میدونی جوابت نه. مثلا حرفی نداره. شما تا ابدالدهر اینجا انشا بخون، نامه فلانی به فلانی بخون. من جوابتو نمیدم چون شما به فرض من سری قبلی بهت گفتم ما ببین هدف اصلی من رد حکومت آقای خمینیه. آقا در حد نیستی این کارو بکنی. مال این حرفا نیستی اصلا. مال این حرفا نیستی. من مال اون حرفا نیستم. اهل بیت علیهم السلام. به من بگو آیا ما قبل از مناظره شرط کردیم که مصداقی باشه یا نباشه؟ اینو به من بگو. من عنوان مناظره حکم میکنه مصداق نباشه. تشکیل حکومت در عصر غیبت. جواز تشکیل حکومت در عصر غیبت. قبل تا الان مصداقی صحبت کردیم. تا الان منم هیچ کدومو جواب ندادم. منم هیچ کدومو برات جواب ندادم. من نیازی به جوابتون ندارم. من مصداقی صحبت کردم، تا الانم بعد از مصداقی میکنم. اگه میخواین من اخراج کنین میارن اخراج کنین. مصداقی صحبت کردی چون حرفی در اصل جواز نداری. حرفی در اصل جواز نداری. ندارم. میخوام مصداقی صحبت کنم. ببینین با توجه به اصل 57 قانون اساسی، خب اگه میخواین من اخراج کنین از همه الان بگیم من برم خودم. اگه میخواین ادامه بدم من میدم. نه تا 11 رو ما در شما هستیم 5 دقیقه‌تون از همین الان شروع شد. بفرمایید. با توجه به اصل 57 قانون اساسی و به کار بردن واژه امامت امت، ادعای امامت برای ولایت فقیه ثابت می شود و آن هم امامت امت که امت به معنای تمام فرق اسلام، اهم از تمام فرق شیعه و تمام فرق سنی و دیگر فرق اسلام است. این ولایت فقیه رو که من میگم ولایت ثابت کردم که آقای خمینی گفت ولایت به معنای حکومت. چرا؟ چون من خوندم دیگه. ببینین آقای خمینی میگوید دلالت حدیث شریف اللهم مرحم خلفایی بر ولایت فقیه نباید مورد تردید باشد، زیرا خلافت همون جانشینی در تمام شؤون نبوت است و جمله اللهم مرحم خلفایی دست کم از جمله علیون خلیفتی ندارد و معنای خلافت در آن غیر معنای خلافت در دومی نیست. خب خلافت یعنی چی؟ خلافت یکی از معناش حداقل حکومت دیگه. ولایت فقیه و جهاد اکبر آقای خمینی صفحه 69. بعد آقای خمینی در نامه به آقای خامنه‌ای می‌نویسد از بیانات جناب عالی در نماز جمعه اینطور ظاهر می‌شود که شما حکومت را که به معنای ولایت مطلقه‌ای که از جانب خدا به نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم واگذار شده و احکام الهی است و بر جمیع احکام شرعیه الهیه تقدم دارد صحیح نمی‌دانید. باید عرض کنم، ادامه میده، باید عرض کنم حکومت که شعبه‌ای از ولایت مطلقه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است، یکی از احکام اولیه اسلام است و مقدم بر تمام احکام فرعیه حتی نماز، روزه و حج. از صحیفه آقای خمینی جلد 20 صفحه 451 نامه به آقای خامنه‌ای رئیس جمهور و امام جمعه تهران 16 دی 66. منظور آقای خمینی در نامه بالا چیه؟ ولایت فقیه در دایره شرع مقدس و محدود به آن نیست بلکه ورای آن است، یعنی میتواند مال و جان مردم تصرف کند و بر جان و مال مردم اولا است. خب قانون اساسی اصل 57 قوای حاکم در اونی که قوای حاکم در جمهوری اسلامی ایران عبارتند از قوه مقننه، مجریه و قضاییه که زیر نظر ولایت مطلقه امر و امامت امت بر طبق اصول آینده این قانون اعمال می‌گردند. این قوا مستقل از یکدیگرند. خب حالا من یک سوال میکنم، ابوبکر و عمر و عثمان رو لعنت نمی‌کنیم یا می‌کنیم؟ می‌کنیم لعنت. خب آیا ابوبکر و عمر ادعای امامت داشتن؟ نه. ادعای اسمت داشتن؟ نه. ادعای ولایت تکویلی داشتن؟ نه. آقای خمینی هم نداشت. چرا ما عمر و ابوبکر رو لعنت میکنیم؟ به خاطر اینکه ادعای اختیارات و جایگاه رو داشتن. ادعای اختیارات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و جایگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو داشتن. خب ادعای آقای خمینی چیه؟
ادعای آقای خمینی ادعای تمام اختیاراته. خدا لعنت کنه اون کسی رو که دروغ میگه، خداوند متعال من لعنت کنه، یهودی بمیرم اگه دروغ بگم. ادعای تمام اختیارات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو داشت یا نداشت آقای خمینی؟ داشت. ادعای جایگاه رو داشت، جایگاه امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریف نشست. نامه‌ای که امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریف به نایب چهارم 6 روز قبل از مرگش زد، چی گفت؟ گفتش که تو 6 روز بعد تا 6 روز بعد میمیری، بعد از تو نایبی نیست، به کسی وصیت نکن. خب اگه نیابت عام بود میگفت دیگه، نمیگفت؟ شما الان داره همه کارها، همه اختیارات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو آقای خمینی داره. بعد چطور شما میگین که آقا این چطور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف کلام الله ناطق، یعنی عالم به تمام مسائل، بعد نطقش افضل و من نطق به ذات، چطور در این نامه یادش میره نعوذ بالله المتعال که بگه اصلی ترین چیزو ما مستحبات استنجا که چپ رو بذار توی دستشویی یا پای راست رو بذار توی دستشویی، چند بار آب بریز برای دستت، نمیدونم حالا من خیلی مستحبات و محدودات اینا رو وارد نیستم، ما مستحبات و محدودات رو داریم. چطور چنین چیزی که ولایت به معنای حکومت دیگری هست در احادیث شریفه نیومد؟ عجیبه واقعا. آدم خندش میگیره. حالا شاید بگن داره تمسخر میکنه، من حرف خود آقای خمینی رو خوندم. اگر بگوییم که آقای خمینی و آقای خامنه‌ای مصداق این حدیث شریف نیستن چون ادعای اسمات و ولایت تکفیری رو نداشتن، همون حدیثی که ادعای امامت کرد، کسی که ادعای امامت کرد کافره. اگر بگوییم که آقای خمینی و آقای خامنه‌ای مصداق این حدیث شریف ادعای امامت نیستن چون ادعای اسمات و ولایت تکفیری رو نداشتن، این حدیث شریف هیچ مصداقی پیدا نمی‌کنه و عبث می‌شود. بله، ما عذرخواهی میکنیم چون تایم ایشون تموم بود مجبور شدیم میکروفونشون رو قطع بکنیم. باز هم به تذکرات ما توجه نکردن، تذکر دادیم. آقا مهدی عزیز مدیریت محترم هم تذکر دادن، قضاوت پای اعضای محترم. جناب حسین آقای عزیز بفرمایید لطفاً در موارد مناظره تشکیل حکومت در عصر مهدوی باشه. بله چشم. مواردی که ایشون اشاره کردن همش حاشیه. خب ببینید، من فقط در حد 30 ثانیه حرف بزنم. ببینید شما اصلا فرق بین تشریع و تکوین رو نمیدونید. امام ادعای مثلا بحث نظریه ولایت فقیه رو دارم میگم، ادعای اختیارات در حوزه تشریع کرده یا تکوین. وقتی شما ادعا میکنید، تهمت میزنی، ادعای جایگاه رسول الله کرده، باید ثابت کنی از در واقع ولایت تکوینیش هم ادعا کرده. شما نمیتونی، مال این حرفا نیستی ثابت کنی. اصلا نداریم. اصلا کیه که اومده باشه ادعای ولایت تکوینی، جایگاه رسول الله در حوزه تشریع است و تکوین؟ کجا اومده ادعای جفتش رو کرده؟ شما باید ثابت کنید کجا با امام آمده و ادعا کرده که آقا در حضور معصوم هم من حاکمم. کجا همچین ادعایی هست؟ همه صحبت ها در واقع عصر غیبت است. راه جایگزین داره ارائه میده، راهی که شما نداری و از اول مناظره گفتیم راه جایگزین بده و هیچ اصلا به روی خودت نمیاری. بگذاریم. شما که میگی برای کمترین ها حکم داریم، شما دقیقا همین استدلال رو من جلسه قبل ارائه دادم. جوابت میدونی چی بود؟ خودتو داری نقض میکنی. جوابت این بود خب امام درباره مثلا فلان چیز حکم داده، چرا درباره بالاترش چرا حکم نداریم؟ خب جوابت دقیقا این بود. خب بیایم بگیم مثلا حتما باید ارائه داده باشه. جواب شما این بود. دقیقا خودت داری خودتو نقض میکنی. ببین من حرف شما رو قبول دارم. امامی که آمده برای کمترین چیزها حکم تعیین کرده، چطور نمیاد برای رجوع به طاغوت که خودش نهی میکنه جایگزین ارائه نمیده؟ فقط میگه آقا رجوع نکن. خب امام معصوم من چیکار کنم؟ خب بیا شما بیا راه حل از اول بحث داریم میگیم شما همینجوری برای خودت داری صغرا کبرا میگی. بابا بیا بحث درست بکن. وارد مصداق شدن هیچ چیزی از تو عوض نمیکنه. ببین من اول گفتم شما این اصلا اصل عقلی عنوان مناظره تشکیل حکومت در عصر غیبت، جواز تشکیل حکومت در عصر غیبت. یک مصداق رو نقض کردی دلیل بر نقض کل حکم نمیشه. خیلی مسئله ساده است. حالا تا صبح بیا و در واقع درباره اینها صحبت کنیم. خب بریم سراغ بعدی. من درباره بحث رجوع به طاغوت گفتم.
ما روایت داریم در بحث رجوع به طاغوت، همون مقبوله عمر ابن حنظله رو در نظر بگیریم، میگه آقا قضاوت رو پیش فلانی نبر. خب ما گفتیم امام وقتی برای این مسئله، برای قضاوت ساده بین دو نفر داره راه جایگزین ارائه میده و در همون مقبوله عمر ابن حنظله هست که به سلطان هم رجوع نکن. خب یا اینه که امام بگیم برای قاضی ارائه داد و برای سلطان ارائه نداد، در حالی که جفتش یه جاست تو یه روایت برای یه شخص داره میگه، یا باید بگیم آقا به قرینه که گفته آقا برای مثلا قاضی جایگزین تعیین کرد، دیگه به قرینه سلطان رو تعیین نکرده، همون در واقع فردی رو که تعیین میکنه و همون که میگه من فقیه رو مثلا اومدم حاکم بین شما قرار دادم، به قرینه میاد دیگه سلطان رو نمیگه. این شما میگید چرا امام نمیاد معرفی؟ من سری قبلی گفتم چرا امام نمیاد صراحتا بگه. شما باید اول ثابت کنی اصلا زمینه تاریخی صدور چنین چیزی بوده. وقتی آقا امام صراحتا میگه آقا من هی دارم از خفقان اون دوران میگم، شما هی داری حرف خودتو میزنی، وقتی زمینه صدور چنین چیزی نبوده شما نمیتونی بیای بگی آقا امام چرا صادر نکرد. خب امام خودش میگه آقا من خیلی حرفام به کنایه است. سری قبلی هم گفتم، حدیثش خوندم برات. وقتی میگه به کنایه است یعنی چی؟ یعنی آقا بگرد نکات ریز حرفام پیدا بکن. بله چشم. بگرد نکات ریز در واقع منو پیدا کن. من میگم آقا زید مثلا این ویژگی ها رو داشت، ممدوح هست، و این هم راستی جواب ندادی که امام طاغوت رو اومده مدح کرده یا نه. امام میاد معیار تعیین میکنه، میگه آقا زید اینجوری بود اینجوری بود اینجوری بود، من حمایتش کردم. آقای مدعی مهدویت همون به پدرش عبدالله مهدی که میگه اینجا میگه آقا اگر تو هم این مشخصات رو داشتی، خشم خدا در برابر بنی امیه بودی، من تو رو حمایتت میکردم. مثلا ببینین شما گفتی که مراجعه به طاغوت یا باید بکنیم یا باید حکومت تشکیل بدیم. خب به من جواب بده، زیر حکومت عمر دیگه طاغوت‌تر از عمر که نیست، بدتر از عمر که نیست. قعر جهنم، قعر سقر در داخل یک چایی هستش که داخل یک تابوتیه، اون تابوت داخل یک تابوت دیگه است، قفلی از آتش داره، تابوتی از آتش. هر وقت خداوند متعال بخواد جهنم رو شعله‌ور کنه، طبق کتاب سلیمی که به من تهمت زدی گفتی نخوندی، سر در سنگ در اون چاه رو برمی‌داره، آتش جهنم شعله‌ور میشه. بیشترین عذاب مال عمر ابوبکر. خب امیرالمومنین علیه السلام زیر ظلم پست‌ترین حکومت تاریخ بود. آیا به من بگو مراجعه به طاغوت کرد یا حکومت تشکیل داد؟ به من بگو. زیر حکومت طاغوت زندگی کرد دیگه. تو من میگی یا باید مراجعه به حکومت طاغوت کنیم یا خودمون حکومت تشکیل بدیم. گزینه سوم نیست. گزینه سوم تو خانه نشینی و مظلومیت که اهل بیت علیهم السلام زیر نظر منصور دوانیقی با اون همه جنایت، متوکل با اون همه جنایت، هارون، مأمون، بنی امیه، بنی عباس، این همه زندگی کردن، حکومت هم تشکیل ندادن. بعد به من گفتی طاغوت و معناشو بلد نیستی، سرکش یا شیطان. طاغوت مساوی سرکش یا شیطان. خب صاحب جواهر، نظر صاحب جواهر رو در رد حکومت میگم. ائمه علیهم السلام در اموری که میدونستان در زمان غیبت نیاز نمی باشد به فقها اجازه ندادند، همانند قیام و جهادی که برای دعوت به حق و دعوت مردم به اسلام است که احتیاج به رهبر، سرداران و لشکرها و حکومت و از این قبیل دارد. ائمه علیهم السلام میدونستند نیازی به این اذن در عصر غیبت نیست. بنابراین اگر در عصر غیبت امکان جهاد باشد، پس امام باید ظاهر شود و دولت حق حضرت حجت ابن الحسن عجل الله تعالی فرجه شریف ظاهر گردد. یعنی چی؟ جواهر الکلام جلد 21 صفحه 397. اینو که شما قبول دارین. یعنی میگه هر وقت که اگر در عصر غیبت امکان جهاد باشد، امام علیه السلام یعنی امام عصر جلال تعالی فرجه شریف خودش حکومت تشکیل میده. بهترین کار رو هم که خوندم، انتظار رو هم که معنا کردم. بعد حدیث فرق تار در نهی از قیام قبل از ظهور رو میخونم، کافی شریف. امام سجاد علیه السلام فرمودند به خدا قسم هر کس از ما خاندان قبل از قیام قائم عجل الله تعالی فرجه شریف قیام کند، همچون جوجه‌ای خواهد بود که قبل از کامل شدن پروبال‌هایش از لانه‌اش خارج شده و پرواز کند که کودکان او را گرفته و بازیچه دست آنان خواهد شد. و الان اینجا میگی که حتما قبل از هر کس از ما خاندان فرموده. خب ما خاندان شد کل سیدها منظور باشه، کل نواده ها ذریه اهل بیت علیهم السلام باشه. خب آقای خمینی هم که سید بودن، یعنی امامه سیدی داشتن دیگه. اینو که شما نمیتونید منکر بشین.
نظر میرزای قمی رو در رد اجرای احکام و حدود در عصر غیبت نخوندم، الان میخونم. میرزای قمی در جامع الشتات صفحه 396 توی گروه هم گذاشتم، میگه و حقیر در جواز اجرای حدود در زمان غیبت توقف و تأمل دارم. محقق هلی، دایی علامه هلی میگه چی؟ حدود را اجرا نمی کند مگر امام علیه السلام یا کسی که امام علیه السلام او را نصب کرده برای این کار. و گفته شده عالم به احکام و حدود میتواند بر زن و فرزندانش حدود را اجرا کند. ببین این جمله رو چی گفت؟ گفت قیله، گفته شده. یعنی چی؟ یعنی من قبول ندارم، وگرنه میگفت اقولو. گفته شده یعنی من قبول ندارم که عالم به احکام و حدود میتواند بر زن و فرزندانش حدود را اجرا کند. یعنی این هم که قبول نداره، تازه چیه؟ تازه بر زن و فرزندش. یعنی اگه بخوای اجرا کنی فقط بر زن و فرزندش میتونی اجرا کنی. چه جوری شما میای میگی بر همه میشه اجرا کرد؟ اصلا عجیب غریبه. بعد میگه، بعد چی ادامه میده؟ و همچنین گفته شده که در فقها در زمان غیبت وقتی احساس امنیت کنند. تموم شد یا ادامه بدم؟ به من 30 ثانیه. و همچنین گفته شده که فقها در زمان غیبت وقتی احساس امنیت کنند که پادشاه به او کاری ندارد، مثلا در قریه دورافتاده‌ای زندگی می‌کند که پادشاه به او کاری ندارد و همه مردم قبولش دارند، در اینجا می‌تواند حدود را اجرا کند و مردم باید به این فقیه کمک کنند. این هم گفته شده یعنی قبول ندارم. المختصر النافع فی فقه الامامیت، چاپ قم، الدراسات الاسلامیه فی مؤسسه البعله، صفحه 116. بله، متشکرم از هر بزرگوار. خدا قوت دست همگی درد نکنه. این تایم جمع‌بندی هستش. حسین آقای عزیز، جناب داوطلب مرگ، حسین آقا مدت 7 دقیقه فرصت دارید جمع‌بندی بفرمایید، چون تا ساعت 23 و 15 دقیقه باید انشالله بحث رو جمع‌بندی بکنیم. بعد انشالله بریم سراغ مداح اهل بیت عزیز، جناب آقای مظفری عزیز. 7 دقیقه شروع شد. شروع بفرمایید جمع‌بندی، انشالله در خدمتتون باشیم. بعدش هم جناب داوطلب مرگ. حسین آقا بفرمایید، شروع بفرمایید. بله چشم. ببین وقتی صحبت از حرف خنده‌دار میزنی اینجاست. شما میگی امام زیر حکومت طاغوت زندگی کرد. معیار طاغوت خود امام بنده خدا. چجوری کسی که رجوع بهش نکنه میشه طاغوت؟ بعد شما میگی زیر حکومت طاغوت زندگی کرد. اصلا بحث خنده‌دار نکن. ببین وقتی صحبت از عصر امام میکنی، امیرالمومنین میکنی، اون زمان شیعیان امیرالمومنین میومدن به جای رجوع به عمر و فلانی و فلانی، امیرالمومنین رجوع میکردن، اختلافاتشون رو حل میکرد. امام معصوم در دسترس بود. چرا فرق دسترس بودن امام معصوم و غیر معصوم رو نمیفهمید؟ خیلی ساده است. من دارم میگم آقا امام گفته به فلانی رجوع نکن، پس به کی رجوع کنم؟ کجا گفته آقا به فلانی رجوع نکن؟ آقا الان برای من مشکل مثلا اداری، حکومتی، هر چیز قضایی پیش میاد، بشینم تو خونم؟ راه حلت اینه؟ راه حل اینه که من بشینم تو خونه؟ چرا بحث خنده دار میزنی؟ حرفای خنده‌دار نباید زد. آقا امام گفته به قاضی طاغوت رجوع نکن، به حاکم طاغوت رجوع نکن. یه بحث سلطان و حاکم رو گفتم بهت، دوباره تکرار نمی‌کنم. خب رجوع نکن، پس چیکار کن؟ میگم آقا چیکار کنم؟ شما میگی خب بشین تو خونه، خسته نباشی. بحث حکم فقهی، ببین از در واقع علمای بزرگوار شیعه داره حکم فقهی میاری. من اون سری تو پی وی هم بهت گفتم هر عالمی فتوای هر عالمی، هر حکمش مختص زمان خودشه. اگر مطمئن باش همون عالم شیعه امروز در عصر حاضر بود و میدید که اصلا به شیعه اجازه نمیدن که بخواد نفس بکشه اگر خودش حکومت نداشته باشه، مطمئن باش او هم حکمش برمیگشت. آقا این خیلی بحث ساده و ابتداییه. حکم یک مرجع تقلید یا فقیه مختص زمان خودش بنا به شرایط زمان خودش صادر میشه. من بحثام رو میخوام جمع‌بندی بکنم. ببین این اعتقادات دیگه بحث سراغ روایت نمیرم، خیلی بحث طولانی شده، روایت هم خیلی زیاده. ببین خیلی ساده دارم میگم، بحث شما، اعتقاد شما هم از باب قاعده نفی سبیل رد نفی سبیل، خیلی قاعده‌اش هم تو قرآن معروفه، هم از این باب رد نفی سبیل هم یک حکم ثانویه. یعنی چی حکم ثانویه؟ نمیدونم تعریفشو میدونی یا نه. حکم ثانوی یعنی اینکه احکام اولیه اگر با این در تناقض باشند مردودند. اوکی؟
هم از این باب نفی در واقع نفی میشه و رد میشه، هم از باب قاعده موافقت با عقاید عامه مردوده. ما روایات هم در بحث قیام داریم، اون سری روایت قیام سیف و همه اینا رو خوندم برات، حضار عزیزم میتونن برن در واقع اون مناظره رو گوش کنن. هم هر دو رو داریم ما، دلایل خودمون رو در هر دو مناظره مبنی بر اینکه روایات سکوت و اینها دال بر مدعیان مهدویت میشه ارائه دادیم. خب حالا ما میایم میگیم آقا به فرض میگیریم مثلا روایت در باب اون چیزی که شما میگید هست. خب که من میگم معیاراشو در واقع اون مصادیقش و اون چیزی که دلالت بر اون داره رو اومدیم گفتیم، دلایلمون هم هست. حالا فرض میکنیم که اصلا اون چیزی که شما میگی هست. وقتی روایت معارض قوی هم از قرآن هم از روایت صحیحه اهل بیت داری، اینجا اون چیزی که گرفته میشه اون چیزی که در واقع موافقت با عقاید عامه نداشته باشه، اون چیزی که در مخالفت با عقاید عامه است اون اخذ میشه، عقیده بعدی مردوده. بنابراین هم از باب قاعده نفی سبیل ردی شما، هم از باب قاعده موافقت با عقاید عامه. گفتم با قاعده نفی سبیل هم حکم ثانوی است، حکم اولیه نیست. همون صاحب جواهری که میگی همین اعتقاد رو داره که نفی سبیل حکم ثانوی است. خب اون چیزی که ما اشاره کردیم، من گفتم شما یه جنبندی آخر بحثم گفتم آقا امام میگه رجوع به طاغوت نکن. اون سوالات بی جواب رو دارم یه بار تکرار میکنم که دیگه همه بدونن. امام گفته رجوع به طاغوت نکن و قاضی و حاکم طاغوت. شما میگی خب من میگم چیکار کنیم رجوع نکنیم؟ شما میگی امام هر حکم جزئی رو داده. خب من میگم خب اینجا نداده. شما میگی امام گفته بشین تو خونه. خب مشکل برام پیش اومد چیکار بکنم؟ یه مشکل قضایی برام پیش اومد پیش کی برم؟ بشینم تو خونه؟ این استدلال شماست. بعدی اون بحث دلالت مقوله عمر بن حنظله بر حکومت گفتم بازم هیچ جوابی نداشتی. ملا صالح مازندرانی هم عقیده خودته، همین اعتقاد رو داره. بنابراین هیچ همون استدلال که شما میگی من ادعای در واقع برداشت حکومت کردم همون هم درست. خب بحث مصداقی تا دلت بخواد کردی، این دقیقاً دلیلش به خاطر این بوده که شما اصلا در بحث جواز حرفی برای گفتن نداشتی. گفتم شما متاسفانه در باب برداشت از روایت نه به قرائن توجه داری، نه به زمینه و بستر صدور احادیث توجه داری. در رابطه با حدیث امام سجاد هم جلسه قبل اون رو دادیم. بله وقت تمام هست. خسته نباشید. بعد آخر بحث هم میخوام یک در ابتدا کلامی از امام عصر جلال الله فرجه شریف بدم. منبعش توجه ببینین جناب دکتر من بفرمایید 7 دقیقه شما شد. باشه شما جناب ببینید 7 دقیقه فرصت سریع. بله در کتاب الاحتجاج علی اهل اللجاج طبرسی جلد 2 صفحه 497 حسب الذی ارانه الله تعالی لنا من الصلاح و لشیعتنا المؤمنین فی ذلک ما دامت دولت الدنیا للفاسقین فإنا نهیت علما بانبائکم ولا یعزب عنا شیء من اخبارکم. توجه نمودید که امام عصر جلال الله فرجه شریف فرمودند تا زمانی که حکومت دنیا در اختیار ستمگران است ما در نقطه دور و پنهان از دیده ها به سر میبریم. خب یعنی این تمام حکومت ها رو این جمله شریفه میفرماید که تا زمانی که حکومت دنیا در اختیار ستمگران است ما در پنهان از دیده هستیم. خب این تمام حکومت ها رو نفی میکنه دیگه. بعد گفتی قاعده نفی سبیل. من آیه شریفه رو با تفسیر اهل بیت علیهم السلام میخونم. لن یجعل الله بسم الله الرحمن الرحیم لن یجعل الله للکافرین علی المؤمنین سبیلا. امام صادق علیه السلام میفرماید مردی از امیرالمؤمنین علیه السلام پرسید ای امیرالمؤمنین علیه السلام در مورد آیه ولن یجعل الله للکافرین علی المؤمنین سبیلا برایم بگو. فرمود یعنی کافر حجتی بر علیه مؤمنان ندارند. شما چجوری از این آیه اون برداشت رو میکنین؟ ببین یک حدیث نیست. کافران حجتی بر علیه مؤمنان ندارند. منظور اون جمله لن یجعل الله
ان یجعل الله للکافرین علی المؤمنین سبیلا اینه. شما در تفسیر میتونید بزنید، من منابع خونم. تفسیر اهل بیت علیهم السلام جلد 3 صفحه 476، جعفریات صفحه 178 و حدیث دیگه بهار الانبار شریف جلد 44 صفحه 271، عیون اخبار رضا جلد 2 صفحه 203. وقتم کمه، گفتین که مشکل قضایی رو پیش کی ببر؟ رجوع به طاغوت باید بکنی. خب نه، رجوع به طاغوت نمیخواد، پیش راوی حدیث دیگه این من دو تا 4 تا دوباره برای تو بگم، پیش راوی حدیث مشکل قضایی رو باید ببری دیگه. بعد در اختلافات امیرالمومنین علیه السلام گفتی حکم میکرد که خب این زیاد من متوجه حرفت نشدم، من حکم جهاد کفار در هجوم به سرزمین‌های اسلامی در نظر صاحب جواهر رو میخونم. اگر کفار اراده کنند که در این زمان بر برخی سرزمین‌های اسلامی یا جمیع آنها حکومت کنند، اما مسلمانان را بر اقامه شعائر اسلام باقی بگذارند و تعرضی به احکامشان به هیچ صورتی نکنند، ضروری است که بدون اذن شرعی مسلمان خود را در خطر قرار ندهد، بلکه ظاهر آن است که قتال با کفار در آنچه استثناء شده است در زمان غیبت نهی شده است، زیرا این کار در حقیقت یاری کردن دولت باطل در برابر همتای باطل خود است. جواهر کلام جلد 21 صفحه 47. یعنی چی میگه؟ یعنی کفار حمله میکنن، خب به مسلمانان رو بر اقامه شعائر خودشون باقی میذارن، فقط میخوان حکومت رو عوض کنن. اینجا میگه که این مسلمانان نباید اون کفار که تهاجم کردن بجنگن، حتی نهی میکنه. چرا؟ چون داره میگه که شما داری یک باطل رو در برابر یک باطل دیگه یاری میکنی. این حکم صاحب جواهر دیگه این که حرف من نیست. بعد من نظر میرزای قومی رو خوندم. ببینید شما لازمه اجرای حدود رو آوردی وسط، گفتی بر اساس این ما باید حکومت تشکیل بدیم. خب من نظر علما رو دادم دیگه، گفتم چی؟ بر مملوک یعنی کنیز غلام. متنشو در گروه گذاشتم دیگه از چند تا عالم. یعنی بر مملوک یعنی کنیز و غلام میتونی اجرا کنی، بر فوقش بتونی بر فرزند که حدیثش ظاهرا ضعیف هستش بتونی اجرا کنی. اون بعضیا گفتن خانواده، بعضیا گفتن در یک جای دوردست هم میتونی اگه ترس از حاکم نباشه. خب و مردم تو رو یاری کنن. خب چجوری شما میگی که بر همه میتونی احکام حدود اجرا کنی؟ چطور؟ ها خب به فرضم بتونی الان احکامو بخوای اجرا کنی، چه نیاز داری که حکومت چیه باشه؟ حکومت مسلمون باشه. خب قاضی مسلمون میذاری. مگه در عربستان حکومت پادشاهی نیست؟ درسته حکومت عمریه، حکومت پادشاهیه و احکام هم داره اجرا میکنن، دست قد میکنن، دست پا قد میکنن. شما به من اتهام میزنی میگی که تو سوالات من جواب ندادی، یا مثلا زید طاغوت بوده یا نه. گفتم زید احادیث دربارش متفاوته. به فرض تایید قیام زید، تو بتونی قیام زید تایید کنی، مختار تایید کنی، همشون رو بتونی تایید کنی، تاییدیشو بیاری، چجوری میتونی اثبات کنی که اذن امام علیه السلام برای این قیام ها اذن عام بوده، اذن خاص نبوده؟ این همه نهی داریم. من حدیث فرختار رو خوندم، حدیث کل بیعت ها حرامه رو خوندم، قیام مثل گوشت خوک و خون حرامه رو داریم در احادیث شریفه. کل رایت ترفع قبل قیام القائم عجل الله تعالی فرجه شریف و صاحب و طاغوت یعبد یا یعبد من دون الله عز وجل، همه پرچم های قبل از ظهور طاغوت هستند. خب که غیر از خداوند متعال رو میپرستن یا غیر از خداوند متعال پرستیده میشن. این حدیث رو من در چاپی غیبت نعمانی رحمت الله علیه 3 بار دیدم در این حدیث. این حدیث بسیار معتبره، همه علما هم قبول کردن. شما میگی ادعای مهدویت کنه، اصلا عجیبه و دلیلم نمیارین. آقای خمینی مثلا میگه لا، ببینین آیه رو شما میگی ان تقوموا لله مثنی و فرادا، من آوردم منظور ولایته، اصلا قیام نیست منظور. تموم میکنم. یا حیدر کرار مدد و بر دشمنان اهل بیت علیهم السلام لعنت. امیدوارم که جلسه بعدی هم باشه. بسیار ممنون و سپاسگزارم از هر دو بزرگوار، جناب حسین عزیز و جناب داوطلب من. تشکر میکنم از صبوری اعضای محترم که صبوری به خرج دادن. ما امشب برنامه‌های فشرده داریم. اگر نظری دارید راجع به این مناظره در گروه مطرح بفرمایید. انشالله مدیران محترم گروه را باز خواهند کرد و نظراتتون را خواهند شنید. چون فرصت نیست و برنامه‌ها فشرده هست، انشالله
نظرات شما رو در گروه انشالله تایپ بفرمایید. انشالله قرائت خواهد شد و در خدمت شما خواهیم بود، چون یک مناظره دیگه هم قرار رأس ساعت 23:30 برگزار بشه. همکنون در خدمت مداح بزرگوار جناب سید مسلم مظفری عزیز هستیم. انشالله با بیانات زیباشون ما رو مستفیض بکنن و یک مغناطیس و سیگنال قلبمون رو متصل بکنن به آقا عبدالله حسین علیه السلام. سلام علیکم آقا سید عزیز، بفرمایید، تریبون در اختیار شما. سلام علیکم و رحمت الله، مساکم الله بالخیر و العافیه. صدای من واضحه جناب؟ بله قربان، صداتون واضح هست، در خدمت شما هستیم. ما رو مستفیض بفرمایید و قلبمون رو آرامش بدید. بسم الله الرحمن الرحیم. The Bluetooth device is ready to pair. اللهم صل على محمد و علی و فاطمه